به نام خداوند بخشنده و به نهایت مهربان. اما بعد سلام و درود هموطنان عزیز. شما هستم عبدالخلیل وصیف در برنامه درخش حق. امروز درباره دو تا به نام مخالف صحبت خواهیم کرد. به همین خاطر برادران عزیز، کسانی که گپ دارن مرحمت بیای گپاتونا بگین. منم خواهش از همون نفرایی که میخواهند یگون چیز بگن نسبت دو نفر مرحمت کنی بیای فکر نظرهاتونا بگین. من چی گفتنیم نسبت دو نفر؟ این نفرها کاری ما با بگیم که ملیسا کشک با سود کشک با همین برفت. به همین خاطر من خواستم که بگیم که یک ویدیو کنم نسبت هر همین نفر. اصلا اینجا جمشید بود که نسبتی من زیولینی کردگی بود، بعد پسان جاویدان کمی تشنم تحقیر کردگی بود. بعد به همین خاطر من خواستم که همین چیزا خاتمه بتیم دیگه، بگیم همین چیزها دیگر نشوند. من خواستم که خطی اینو وا بخورم در یک جا سر یک مسئله بیاییم که دیگه بگیم که این کارها نشوند. خب نگاه کنید که هموطنان عزیز، ما مردم مخالفین رحمانوف موندگی دست به یک کارهای میزنیم که باور بکنی دل مردم میمونه. برای دل مردم دریافت کردن باید ما چه کارها باید بکنیم؟ سوال این برای مردم. من میخوام که مردم در این جواب بگن. خب اینجا باید یک زنک می اومد نسبتی بگیم که جاویدان و جمشید یک کمی صحبت میکرد، بگیم که جنایت هاشون هم میگفت. متاسفانه امروز بگیم که نویسته کازی که نمیتونم آمده برای که در بیمارخانه هستم، بگیم که کودکم مزش نیست، بگیم که نمیتونم صحبت کرده. انشاءالله که در برنامه آینده ما یک 5-10 دقیقه میدارم درباره اینو صحبت میکنم. خب من چی گفتنیم؟ جمشید دیله کردگی بود نسبت من، بگیم که کار بسوطه نرفت، برای که نتونیست دکزت کرده که یک با من رحمت الله یا که به جایی که فرهاد بنویسه نویسه از فروخ اوچین بگیم که در تاجیکستان در ترمه بود. اینجا در دیله نویسته است که بگیم من رحمت الله و فروخ بگیم که آدم میاریم به اروپا. همین چیزها را در دیله نویسته، زیولینی نویسته نسبت ما که همین انسان ها بگیم آدم میارن قاچاق یا که نمیدونم خیلی که همین خیلی ده مردم بگیم که همینا دستگیری میکنن میارن. نگاه کنه که برادرای عزیز، فروخ به همین چیز گناهگار کردگی بدن در پولشا. این نام فروخ بگیم که فرهاد ننویسته، فروخ نویسته است که کمی به واقعیت نزدیک باشه. ما گفتیم که اینجا آدم ابسلیوت نبودی، آدم دروغ میگه، بیاره دکزت بکنه که من زدم، دکزت بکنه که من تلفنش گرفتم، دکزت بکنه چیزا. من آمادم در نزد قانون آلمان جواب بدیم. متاسفانه نتونیست دکزت کرده، کار بگیم بسوط هم نرفت. در پشت جمشیدم یگان نفر نبود که بیسته، تنها همین جمشید جاویدان بودن با یک چند نفر دیگه که اوناش هم دست کشیدن از این چیز. گفتن که دیگر خدامون بتیا بگیم که ما دیگه قدیش بگیم همکاری نمیکنیم. امروز جمشید یا که جاویدان هر دش میخوان که بیان باز
صفی مبارزه بپیوندن. نکی متاسفانه بگیم که یگان مخالفی تاجیکستان اونا را دیگر بگیم که نمیپذیره، قبولشان نداره. هرچند که در برنامه برادر محمد اقبال برآمد یک کمی صحبت کرد، بگیم که این آخرین صحبت‌های جمشید بود. دیگر جمشید بگیم که برای مخالفین، برای همش که همین پیام است که برادرای عزیز، اگر شما میخواهید که ما مبارزه را ببریم به فتنه، در بین ما فتنه نباشه، سبب همین فتنه ها این دو نفر بودن. اینا یک گروه بودن که متاسفانه بعضی انسان هاش دست کشیدن، بگیم گفتن که ما دیگه کاری نداریم به ایشکا، ما ایقافای کاری خودمون میریم. به همین خاطر خواهش منم همین از همه مبارزا که برادرای عزیز بیایم ما خودمون سرجم بشیم، سر یک مسئله بیایم یک کار بکنیم و بریم. نه اینکه ما جمشید بیاریم یا که نمیدونم جاویدان بیاریم در برنامه ما صحبت بکنیم. بگذار کانال بکشن مخالفی رحمانوفان، یگان مشکلی نیست. یک کانال بکشه زیدی رحمانوف زدن بگیره، یگان مشکلی نیست. نه من در چند برنامه های مثال 24 یا که نمیدونم نهضت یا که پیمان محقل نبود، خودم یک کانال کشیدم دارم مبارزه میبرم، هیچ که قبولم نداره. شما هم که باشه بگیم که زیدی رحمانوفی کانال تا باز که مشکلی نیست، کانال تا باز که برو مبارزه تا بردنگی. نه که من یا که دیگر برادرایی که هستن خواهش میکنیم که برادرای عزیز همین نفرها دیگر بگیم که در میدان مبارزه نباشن، خوب است، برای که اینا تنها در بین ما فتنه میارن. باور بکنید همین نفرها اومدن، ما در آلمان یا که در دیگر منطقه های اروپایی مردم سرجم میشید، این نشوهش میدید، یک صحبت میکرد، یک کار میکرد. بعد همین آمدن یک بگیم که یک گروه ساختن به خودشان و یک بگیم مردم سرجم کردن و بعد آوردن گفتن که فورچی، بگیم که یک فورچی بود به نام اسماعیل، در برنامه برادر محمد اقبال برآمدگی صحبت کرده بود، گفتن که او حکومتی است، محمد اقبال کمک میکنه. یگان این چیزها را دکزت کردن نتونستن. بیاره دکزت بکنی ما دست شما را میفشاریم، یگان مشکلی نیست. وقتی که یک انسان یک چیز میگوی باید که دکزت بکنی که همون انسان همون طور هست. وقتی که نمیتونه دکزت کرده بگیم که خیلی فتنه ها در بین مخالفین تاختن در کار نیست. خب خب کار شما میگه غیبت است. باریس جانسون، برادر عزیز، کار ما یگان فتنه نیست. من میخوام که تاجیکستان دیگرگون ببینم. من میخوام که این رژیم دیگر باشه، دیگر رژیم بیاید. رژیمی من، رژیمی نمیدونم نهضت، رژیمی پیمان، رژیمی گروه 24، یک رژیمی نو بیاید که برای مردم یک آسانی بیاره. نخواد که ما برای شما اگر یک آسانی بخواهیم این فتنه باشه. برادرای عزیز، ما میخوایم که شما سوید داشته باشه. من میخوام که شما بگیم که جای کار داشته باشه، معاشتان ارزنده باشه، برستان معاشتان برسه که شما بگیم که به زندگیتون برسه. این که نه که شما بگیم که 2000 بگیره، 1500 بگیره، 3-4 نفر در یک خانه باشه، بگیم که شما سومتون نرسه یا که تو در دیم کار برای کار بکنی. خیلی نمیخوایم.
من میخوام که یک رژیم بیاید که بگیم که آسانی برای مردم بیاره، نه اینکه بگیم قینی بیاره برای مردم. من امروز تنها میخواستم که درباره جمشید و جاویدان صحبت بکنیم که انشالله در برنامه آینده درباره این حکومت ما اگر سالها صحبت بکنیم کم است. به همین خاطر تصمیم گرفتیم که امروز درباره همین 2 نفر صحبت بکنیم. کسانی که میخوان درباره اینا بگن که قبول شو دارن مردم همین نفرها را قبولشون ندارن، من میخوام که نه از مردم بفهمم. باریس جانسون، تو مردک باشی بدرو گپاتو در اینجا در برنامه بگو. من نمیفهمم شما همی کلماتون تست کردگه، فقط همی زوره پشتی کلاویاتور مردک بشین بیاین به دشتون به تحقیق رحمانوف دفاع بکنین، نمیدونم ای جمشید دفاع بکنین، ای جاویدان بگیم که دفاع بکنین، هرگاه مشکلی نداره. بیاین فکر نظراتون رو بگین، یگان مشکلی نیست. تنها در نوشتن اگر بمانندتون باور کنید هم خب می نویسن که خب برادران گرامی قدر، خواهش میکنم که کسانی که در برنامه هسته خواهش میکنم که لایکاتون رو بگذاره، بگیم که نوار بیار و دوستاتون پدیلید بکنین تا اینکه امروز ما طول 2-3 ساعت در برنامه میمونیم. بیایم صحبت بکنیم برادران عزیز. بدونم مردم که مثال جمشید چی کارها کرد یا که جاویدان چی کارها کرد. یک نفری که بگیم که کمکش میکنی، بگیم که یک نفری که دستگیریش میکنی، بعد میاد بگیم که دشنام یا که حقارت میکنه، بگیم که در نمکدانی تو توف میکنه، چه شما همون انسان قبول میکنی؟ به همین خاطر من میخوام که برادرای عزیز بدروی فکر نظرهاتون رو بگین. رقم‌های واتساپ در روی اکران هست، کسانی که میخوان که واتساپی زنگ بزنن انشالله که ما در واتساپ هم کار میکنم. خواهش میکنیم که بیای فکر نظرهاتون رو بگین. خب برادران گرامی قدر، لینک در زیر نوار گذاشتگی ای یا که در زیر ویدیو، اگر کسانی که در یوتیوب تماشا داشته باشه بگیم که در وقتی که نام برنامه نوشتگی است، اینجا نوشتگی است که خب و علیکم السلام. بخش زنده. بله. سلام با بینندگان شما، سلام با همه که اینجا چوبروس هستن، گرچه هم چوبروس باشن هم هموطن هستن. چه که ما گفتیم فکر خود همین میخواهیم که برادر محمد بولشخی که گفتن تغییرات رو تیزتر به پیش گرفتن در کار. تو بکی این احوال میگردیم، تو بکی خصوبت به مردم میکنیم. 5-6 گروه مخالف داریم، نخود ما 1000-2000 آدم جمع نشویم. بله، باور بکنه برادر عزیز، اگر ما 1000 نفر جمع بشیم، باور بکنه 1000 نفر اگر ما جمع بشیم، ما میتونیم یگان کار بکنیم. در تاجیکستان لبای جودا اگر 10 نفر جمع شوه، بگیم که یگان گوشتینگ باشد، توی باشد، نوروزی باشد، چه میبینی که مردم میبره. وقتی که ما اینجا مردم هر روز داریم گفته است که مردم ما یک روز بگیم که ما با میدان میبرویم،
ما اگر 1000 نفر آماده به میدان برآمدن داشته باشیم، باور بکنید مردمی که در داخل هستند دیگه بگیم اونا به ما حتما میپیوندند. چندین بگیم حکمتدارای هست که میخواهند که میگه شما بخیزید تماشا بکنید، ما شما را کمک میکنیم، یگان مشکلی نیست، یگان نفر سن شما تیر نمیکشه، ما را بیزار شدیم این معاش کم. لیکن متاسفانه مردم اینجا نمیخیزه. باید ما مردم را تیار بکنیم. برای مردم را تیار کردن خیلی باور که وقت در کار برادر عزیز. منم میخواستم که سر یک مسئله تستر بیایم و بگیم یک نقشه بکشیم، یک ساله 6 ماهه که ما همین کارها رو میکنیم. متاسفانه من دستگیری از طرف مردم ندیده شدم. من چند خب مخالفا را بگیم که سرکوب دارم مینم که شما یگان کار نکرده شده. سوال میگن همین که برادر عزیز ما مردم مثال به ما کمک نکرد، مردم به ما خطی ما نبود، چه من میتونم که یگان کار بکنم؟ به همین خاطر برادر عزیز وقتی که اگر مردم باشه فرق نداره خطی کدام حزب خطی کدام گروه، باور بکنه ما یگان کار کرده میتونیم. نه که متاسفانه مردم ما نیمش چاپلوس شدگی، نیمش بگیم وابشه به طرف های. اینا باور کنیم من همین روز استاتستیکا یوتیوب تماشا کردم، دیدم که بگیم که همین بیننده های من اگه جا من تماشا میکنم، من 30% ای روسیه تماشا میکنم، اصلیش ای تاجیکستان های مردمی تاجیکستان داره من تماشا میکنم. بعد اینه که برادر عزیز در روسیه مشکل شدگیه که مردم بتونن بگیم که ما را تماشا بکنن. بعد آدمایی که ما را تماشا میکنن با همینم آبونه نیستن در من. 83%ش بگیم که آبونه شدگی نیست، یا آدمایی که رهگذر. نخواست شما که برادر عزیز ما برای منفعت شما، برای منفعت ملت گفته شدیم که شما آزاد میشه، شما سویت پیدا میکنید، شما کودکاتون تا سن 18 ساله 500 سامانی میگیرن، شما بیایم ما دستگیری بکنیم، این رژیم رو برکنار بکنیم، سر یک مسئله بیایم. نه که 85% مردم ما بگیم که همخه پراست بیننده تش آبونه شیرگی نیست، باور بکنید. به همین خاطر ما خواهش میکنیم از مردم که مردم ما را دستگیری بکنیم. برادر عزیز به دستگیری شما ما یگان جا نمیره. 1000 هیله نگاه میکنم مردم همه در تیک تاک شتگی، در نمیدونم در اینستاگرام، در یوتیوب میشینه، نوارهای ما میرسه به شما، شما ما را میبینید. برادر عزیز آبونا بشین، دستگیری بکنین ما را. ما نمیگم که برادر عزیز بیا اینجا در ما سهم بگذارین چند میلیونی سوم بتیه یا که چند هزاری سوم بتیه. برادر عزیز من مبارزه زور میرسه که همین برنامه را خودم پیش ببرم، یگان چی نیاز ندارم. من اگه برادر محمد اقبال یا که دیگر برادرو وره من یگان برنامه تحلیلی ندارم که من مصرف بکنم داو یا که یگان کارگر داشته باشم. من هم یک دو برادر هستم از برای خدا بگیم که کمک میکنند امیرا، بگیم که برنامه سازی میکنند، بگیم که کارتینکا میسازن، یک چیز میکنن. اینا بگیم که مردم همون برادران من از برای خدا کمک میکنن. من میگم که سوم در کار نیست، ما برای سوم کار نمیکنیم. اگر برای وطن برای ملت مبارزه میبری، من همین ملتم تو را کمکت میکنم همین کارها را. همین خاطر من نیاز ندارم به یگان نمودی کمک مالی. برادر عزیز خواهش میکنم که لایکاتون رو بگذاره، بگیم آبونه بشین، نوارا به یار دوستاتون بفرستین، همین برای من کمک. برادر عزیز فکر نظری خودت چیه که کی مردم یگان بگیم تغییر ایلوه میکنه، یگان همین مخالفین یا که مهاجرین وابشیم، همین دیگرگونی خودت کی میبینی؟ اگر چیز فکر شخصا نیما همینه که خلق یک نمود ترسانچک شدگن که با مردم به خلق باوری ندارن. اگر مخالفان خیلی که مثلا 5 سال و 10 سال و 12 سال که این تلاش دارن و اینها همین باور دارن مقصد اینو کفو زدنی خود مثلا روح ندارن، با کفو روح نیست با اینو، فقط با پیش ایتو ببینه با اینو باوری دارم کوی تا یک چند فویز برای این خوشی من همین چیکی من همین که
مخالفان باید شمایان باید اگر یک روی خط اگر در آمده باشم در روی مقصد همین خود ما باید یک میزیم بعد ممکن که خلق ترسانچه که ممکن که پشتیبانی ما شوند اگر این دیگه بینیوهت این است مقصد مردم را با پخی دوندن انشالله که امیدواریم که مردم یک روز انشالله میفهمه حقا انشالله که میخیزه کار میکنه غیر این صورت باور بکنه برادر عزیز فکر نکنه که شما در یگان مشکلی نیست یا که نمیدونم مرا زمین ما گرفتین یا که نمیدونم یک چیز ما یا که برادر ما زندان کردین به سر هر یک قدم شما این چیز میآید شما نگین که یک نفر اگر من تنج باشم برادرم در آزادی باشه بگیم دموکرات باشه در تاجیکستان من اونقدر احمقم که میبرم میگم که همین حکومت ما بگیم که یک حکومت دیکتاتوری یک وطن فروش یک نمیدونم همین گپا را من میبرم میگم یا که میبرن این قضا ظلم ها میکنن نسبت خانواده من مثال پدر مادر برادر نمیدونم خسر خشتومن خسر بچه و مثال هر روز عدل کشک مثال او طرف اونا را میگن که بسش کنه چی در کاره نه فایده نمیتونه رسونده لااقل زلال ما نرسونه مثال نه که من همجا یک چی گفتم در یادم آمد شما کارمندای اوباب یا که اوگالونیکای ناحیه قبادیان شما هشتانه در سرتان بگیرید که کدام روزه کینواتان نبروید شما میره خونه های مردم بگیم که ظلم میکنین میگین که اگر بگیم که دخترتان یا که خواهرتان اگر بر نگرده بر تاجیکستان ما شما را ایجای اونها زندانی میکنیم این کدام قانونه این در گیجای شما قانون بیاره که اگر در بجای یک نفر دیگر را شما میبره زندان میکنه یگان مشکلی نیست وقتی که شما میگیره میبره خسر بچه های من نمیدونم خسر خشتومنی من میبره ظلم میکنه میگن که اگر دخترتون بر نمیگردونین ما بگیم که شما را محکم میکنیم شما یگان کار کرده نمیتونین تنها میبره میترسونه و خلاص برای که محکم بکنی مردکه با کدام گناه میبره شما محکم میکنی اونا فرها میدونن آدمو در همون قشلاق در همون دهه در همون رایون میدونن که همون انسان ها یگان کاری در همین دنیا کاری غیر قانونی کردگی نیستن همین انسان ها شما با کدام گناه انسان ها را تهمت میکنه میخواهی که برای زندان بکنه یا که اگرجت بکنه که بیاره خواهرتونه یا که دخترتونه که ما شما را زندان میکنیم در کدام قانونه قانون تو پیشنهاد کنه برای مردم شما اخلاقی ظلم میکنه شما فکر میکنه که این چیزا برای من سخته من دیگر آن نمیدونم نه که روز ساعتش میاد باور بکنه رحمانوف میروه با خدا این رحمانوف یا میمره یا ما این رحمانوف چپا میکنیم شما ایت دانسته بگیرید نه که شما نمیمره کلی شما اگر خیلی بگیریم شما یاشتره اگر خیلی سین سال بگیریم ما میایم بعد قلی شما سلام علیک میکنیم بعد با کدام رو شما قطعی ما بگیم که صحبت میکنیم ما را میبینید همین سوال برای شما قانون خیلی میگه رفتار بکنه یگان مشکلی نیست نه که شما غیر قانونی داره کار میکنید ما که دیگه 18 ساله نیستیم یا 16 ساله که بگیم پدر مادر ما را شما بره ظلم بکنید من یکم 40 رفتم دیگه تا مردن من پدر من بجای که یک حاجی دستی پدر مادر ما بگیرم یک کمک شما بکنم من متاسفانه صحبت کردن نمیتونم با پدر مادرم شما بدبختی پیشوای ملتون میگه که پدر مادر را بگیم که کمک بکنه بگیم که اپا و خواهر را نگاه بکنه بگیم ایدرشون بدروه چخه ما ایدر من زنگ زدن نمیتونیم صحبت کردن بعد یه رحمان فی بدبخت با هم تخم زدن حالی علا قوی ما کندگی ما دیگه من نمیتونم صحبت کرده نه با مادرم نه با یگان کس
تنها من یگان یار و رفیقم میگن که چی واقعی ها بگیم که در ده هر هفته شده یا که در خانه ما چی گذشته شده من یک نفر دیگر میفهمم. امروز اینا میبروین نمیدونم از دموکراتیا و یک چیزای گپ میزنه که خر خنده میگیره بزا بازی کمتر مردک بشه. ما برای شما مبارزه برده شدیم که شما بخدا که همون سومایی که شما معاشه که شما میگیره با پامپرس کودک تا نمیرسه امروز میبروی میره خونه مردم ظلم میکنه. همون خب مینوسی حکومت زیاد اگه نمیدونم کدومش سر بکنیم. کودکا را 50 100 میگه که هر ماه بیاره برای مکتب. رهامون خدمت ساختیم، لاتاکامون خدمت کردیم، استالباهامون خدمت، سیمای سوئدمون خدمت کردیم. آیا حکومت ما چی در کاره؟ سوال برای شما هم همین کارا ما بکنیم. بازم بگم که لیمیت سوئد نداره. میره مردم فشار میاره. شما خیلی نکنه غضب مردمی که مخالفن غضب اینا را نیاره. ما در اینجا بفیرجه نیستیم. ما بالای این رژیم رحمانوف داریم کار میکنیم. انشاءالله که ما رحمانوف سرنگون میکنیم. تماشا بکنیم. ما میایم این رژیم هم میشکنیم. با شما با کدام رو با این مردم نگاه میکنیم. اون نفرایی که خونه‌هاشون رفته ظلم کرده غیر قانونی باشه یگان مشکلی نیست. قانونی شما حق داره که خانه پدر مادر یک نفر برین بپرسین رقم تلفن من در روی اکران من هست کدومت گپ داره تا رحمانوف مرحمت رقم تلفن در بگوش اشتراک هست بگیره زنگ بزنه صحبت میکنیم یگان مشکلی نیست. من میخوام که سر یک مسئله ما بیایم ما بگیم که جنگ نکنیم بین هم دیگر سر یک مسئله بیایم وطن آباد کنیم. شما قطعی ما صحبت نمیکنیم میترسه. برای چی میترسه؟ ما شهروند تاجیکستانیم یگان شهروند دیگه دولت ها نیستیم. چخلی که شما وطنتون دوست می‌دارین من هم دوست می‌دارم همونقدر کم زیاد دوست نمی‌دارم. من چخلی که شما دوست می‌دارین من هم همونطور دوست می‌دارم وطن من هم میخوام در پیش پدر مادرم یار دوستم خیلی تبارم باشم خدمت بکنم. لیکن متاسفانه این چیزا شما ما گرفته. خب بله سلام علیکم. علیکم سلام برادر. یک بار دیگه گفتنی هم که خودش خیلی که شما سخنایی که شما گفته استادید اگر شما خفه نشین باور کنید سخنایی که شما گفته استادید همش بیکاره برای اینکه مردم ما یک نمود کنونش میدن که نه اور و ناموس دارن نه یک آدم و آدمگری دارن. میفهمید شما؟ ما باید یگانه راه داریم مقصد بیاییم جمع شویم بخیزیم فقط تو همه دولت به خودشون مشغولن. یگان دولت نیست که مقصد در فکر ما باشن. بله که وقتی که مردم ما میخیزن یگان دولت وقتی خودشون به ما زیادتی صرف نمیکنن. بله باید از سری وقت باید جمع شویم. اون چیزی که ما گفته استادید مقصد شما اینین شما وین شما اولدامین شما وجدان دارید باور کنید یک نمود کنونی این سخنهای شما یگان قدر و قیمت ندارد. فقط باید تیزتر جمع شویم بازگشت کنیم. بله 100%. همه دیده سوز دارن همه با خودش بند سامی یک امکانیت بسیار خوب است که باید ما با وطن گردیم باید خیزیم. بله خب برادر عزیز تشکر زیاد. اینجا چند نفرای دیگه است انشالله که اینا هم قبول میکنیم فکر نظرهاشون هم میگیریم. خیلی معقول پروسه علام میکنن پروسه شما یک نمود تربیت میکنید بعد چوبوسو دا توقت میکنید ساعتون وایرون نشده کش ولی که من خویل باشم با شما که همین قدرم توقت و ساعت توقت کردیم مثلا برنامه به پیش بودید. انشالله که شیطان ناامید است. ما انشالله که با امیدیم که ما انشالله پیروز میشیم ما سرجم میشیم ما
میتونیم یگان کار کرده همین میلت. به همین خاطر یگان محل راه افتاده نباشه، دل شکسته نباشه. انشالله که وقت ساعت انشالله همش خوب میشه. ما میتونیم یگان کار کرده. دارن مردم صحبت میکنن در پس پرده. انشالله که ما سر یک مسئله انشالله که اومده شدیم. انشالله ما کار میکنیم که انشالله نتیجهش شما میبینید مردم. و همین خاطر بی‌طرف نباشه برادرای عزیز، ما را دستگیری بکنید. دستگیری شما برادرای عزیز همون لایک سبب زیاد شدن بینندگان خلاص، دیگر یگان چیز دیگر نیست برادرای عزیز. لایکاتون رو بگذارید تا آخری برنامه برادرای عزیز. کسانی که میترسه بعدی برنامه بگیرش، یگان مشکلی نیست. تا وقتی که 2 ساعت برنامه میروه خواهش میکنم لایکات رو بگذاره که همین بیننده ها زیاد بشوند. خلاص که یک نفره که پیدا میشه اینجا میدره سخنهای ما رو میبینه، باور بکنید همون نفر یک کاری میکنه که من شما اگر اینجا بشینیم سالها صحبت بکنیم اون نفر میاد بگیم که کار عملی میکنه. و همین خاطر من دستم کوتاه های برادر عزیز که من خودم نمیتونم حاضر رفته، برای که من آدم در برم ندارم. اگر من نفرها در برم باشم من آماده ام که بیام. باور بکنید من رنگی دیگه نمیخوام دیگه چی بگم. من میخوام که بر بگردم به تاجیکستان. من همون نفرهایی که چند قیقی میخواهم برادر عزیز اگر بگیم همین نفرها پیدا بکنم، باور بکنید من آماده ام که حاضر بخیزم برم. یگان مشکلی نیست. خب بفرما برادر. درسته ما یک چیز دیگه دبایت کردیم که کاز شما بودید برادر لایک دارید بعد لایک تو نمیتونید بگیرید. اوخی برادرای ما چیزی لایک دارید دوخ ندارن او چی امید میکنید؟ درسته ما باید خود ما جمع شویم چیزی شما گفتید 1000 نفر کیفایه باید ما از بین 1000 نفر آدم باشه. دیگه از برادر و دیگه از وطن ما بگه یگان نتیجه نیست. لایک مونید دوخ ندارن شما از او چی امید میدارید؟ بله برادر عزیز خواهش میکنیم که بی‌طرف نباشه، دستگیری بکنیم، ماکسیمال دستگیری بکنیم. بیاین فکر نظرتون رو درباره این 2 نفر بگین. همین 2 نفر کانال بکشن صحبت بکنن یا که در برنامه‌های مخالفین بیاین صحبت بکنن. این کارو باید مردم آشکار بدونه. این نفرها اومدن دشنام کردن، تحقیر کردن و بگیم فتنه انداختن در بین مردم، جنگ انداختن، تهمت کردن. همه خیلی انسان ها را باز هم ما قبول کنیم در بینمون یا که بگیم که خودشون یک کانال بکشن بروند. من شبهه کردم اینا اومدن گفتن که تلفن ما را گرفته است. بیا اینا تلفن را پروسه بجا کردن. تلفنش جمشید بجا کرد که اونجا همه چیزاش در تلفنش بود. 100% این بگیم که یک نفری که 4-5 سال در روسیه مبارزه میبره دختر یتیم و فگب میزنه، ایرسی او دستگیر نمیشه و تاجیکستان استرداد نمیشه در 4 سال. بگیم که به اروپا راه پیدا میکنه میویه، یگان گپ نیست. شبهه نیست در همینجا که همین انسان نفرهایی بودن که 6 ماه 3 ماه مبارزه بردن در روسیه، بگیم که بردن زندانشون کردن. یک نفره که دختر یتیم وفا ویزف داد، نمیدونم به همخوابگی دعوتش کرد یا که نمیدونم به چیزی، یگان چیش نگفتن. مثال شبهه همین قضیه دیگه شبهه نمیشه که بگیم تو بقبی. من اگر تلفنش پیدا میکردم، تلفنش دستی من میخورد، من میدیدم، نبر اومدم در مردم میگفتم که جمشید نمی کاره. نه که متاسفانه من تلفنش در من نبود، من ندیدم تلفنی اون. اون برات تهمت میکنه که یک با ما دزد دیده باشه مش یا که یگان کار کرده باشه. اگر ما دزدیدیمش تو در کذب میکردی که من گناهکار میکردم. نه که متاسفانه من خیلی خدا را شکر میگم که ای چیز ای تهمت ها ای چیزها من به خداوند ایمان دارم. خداوند میگه که کسانی که صدقه میکنن از بلاها و از آفتها خداوند اونها را نگه میداره.
من به همین خاطر یک بچه دست به خیرم کردم، بازم مینم خداوند من بتیا من چند صدقه میکنم. باور بکنی به همین خاطر خداوند رحم من خورده. اگر نه میتونسته که جمشید من بگیم که پرابلم بکنه و بگن که یک دزا یک نمیدونم یک جنگ چیز یک آدمی که جنگ میدوختگی ای ما خیلی آدما در اینجا در کار نیستن در دولت اروپایی، لیکن متاسفانه نتونست. من خیلی انسان نیستم که یک بگیم یگان خریگری بکنم یا که یگان کار بکنم. من 6 تا فرزند دارم، من خودم طاقه نیستم. من اگه اینا اوره اگر خودم طاقه میبودم ممکن که یگان خریگری میکردم، لیکن من قطعی پرنسپ دارم. من هیچگاه قانونشکنی در دولت اروپایی نمیکنم. به همین خاطر اینا نتونستن. من خیلی خدا را شکر میگم که نتونستن. نه که اگر اینها اگر یگان با پریتنزیا یا که یگان چیزی دیگر بکنن من زایولینی من نمیگیرم. من نسبت اینا نویستگیم چه دشنام ها تحقیرها کردگیان، اگر اینا یگان پریتنزیا بکنن من زایولینی من نمیگیرم. نه که اگر همین قدی خاموش بشوان و بروان از پس زندگیشون میرم زایولینی من میگیرم. من مردکم. من نمیخوام که اگر هرچند بچون میبینم نمیدونم نمیخوام که من که اینا را بگیم که ای پشتی من شده برن زندانشون بکنن اگر هر چی که نباشن. برای که من یگان چی پیدا نکردم از اینا که من اینا را من تنها شبهه کردم، دیگه پیدا نکردم یگان چیز. من میتونم که گفتی برادر محمد اقبال از برای خدا بگم که برای خفای کارتون بشین ایدمم نبروی خلاص. نه که اگر یگان پریتنزیا با بعدی این همین روز 21 مای اگر همین روز با یگان پریتنزیا میشوه این نفرها چه تهدیدها چه دشنامها در اینجا آدم نزن آدم دشنام تحقیر بکن. این گپاش همه چیزاش در من هست. چه دشنام کردگیان در کسا گروپ کردگی چه اوگرشت کردگیان من این چیزها همش در دست من هست. اگر یگان پریتنزیا داشته باشند از همین روز پس من بگیم که خدشون مبارزه میبرم. نه که اگر بای دادم بگیم در کارشون به سوت داشته نرفت پرکرار هم پروسه گفت که این جمشید خکرمو نمیدونست از مدل تلفنش چیه الکترونی پشتش چیه رقم های تلفنش چقدر میره عرض میکنی که من نم چیز ما گم کردم و که دزیدنش تو ندونی که چیه دزیدیم. باور بکنید این یک خنده آور بود برای من. گپ دراز نمیکنیم. ما مخالف رژیم رحمان فهمیدی رحمان مبارزه میبریم. پروست من میخواستم بگم که من پروست میخواستم بفهمم که کیها در پشت اینا هستند که متاسفانه در پشت اینا من یگان نفر ندیدم. ما برآمدیم به برادر اشور صحبت کردیم گفتیم که برادر عزیز قطعی اینا همکاری نکنه یا که به منوچهری کوهستانی یا که بگیم بچه برادرای نهضتی گفتیم که شما پشتیبانی همینهای ما اگر شما قطعی همینا همکاری میکنه من برادر عزیز دیگه قطعی شما صحبت هم نمیکنم. دیدم که برادرها واقعا هم قطعی اینها نبودین. اینا بگیم که رسما اینا را بگیم که ای طرفداریشون هم های کردگیان روی بسیار رسما های کردگیان این دو نفر. اگر میخواه مبارزه ببریم من هم یک کانال بکشوی صحبت کردم بگیره روز تا بگره اونم سپکتاکلات با دلش دوام دادم بگی یگان مشکلی نداری. میگه اگر با پریتنزیا میکنه یگان چی میکنه ایتسا دانسته بگیریم. ولی امروز باید یک زنکی که شما نسبت او ظلم کردگیه باید میومد صحبت میکرد. متاسفانه او چی مشکلی داشته است که در بیمارخانه غلطیده است نتونست اومد صحبت کرده. گفت که من در یگان برنامه بعدیتون انشالله که میام صحبت میکنم درباره دو نفر. من گفتم تمام ما نمیتونم یگان نفر من مجبور کرده که بیا درباره اونو
صحبت بکنه. اگر گپ داری مرحمت بیای فکر نظرتون بگین. یک هفته پیش بود که گفت که من برای امید نفر چند عکس ها و این چیزها روان کردگی بود پریپیسکو ها بعد چند سخن هایی که گفتگی بودیم چخیل بگیم که پتستوا کردگیان چخیل برای پتستوایی زنک آماده کردگیان برای رحمت الله یا که برای چند نفرهای دیگر. شما بایسته برادر عزیز تنها مشاهده بکنه که یک نفری که تا اگر مخالف باشه برادرت باشه دشمنی رحمانوف باشه نسبتی تا یک زنک بگیم که من عقلم به خدا نمیگیره همین چیزا باور میکنه که من عقلم نمیگیره که یک زنک نسبت یک برادرم همین خیلی توغوری بکنم که اون برادر پتستوا بکنم باور بکنید این چیزا من عقلم نمیگیره. من دیروز یک نفرم همین گپا گفت را عقلت نگیره که اگر تو وطن دوستی مبارزی بگیم که زیدی رحمانوف هستی بخوایی که از من یگان چیز بگیری نمیدونم تنلیج بکنی من نمیدونم یگان کارم بکنی یک زنک توغوری بکنی و من بگیم شأن شرف ما ببری بنی مردم. من به خدا اگر همتری کار بکنم برای در روی من تف بکنی. من یگان نفر داشتم طرفدارای نمی رحمان و فقط چون صحبت میکنم یگان با شما دیده که من یگان گپاشو نبرارم اینا میبرند اما فیدنه اندازی نمیدونم از برای خدا بیا صحبت میکنیم یگان گپ نیستی بعد میبینی که کینوت میکنن. ای سپس میبینیم که چه شما صحبت میکنه قطیما یا که چه شما گروپ هم میکنه دیگه. یک نفر میبروه شما را پال نیراست بگیم که دشنام و تحقیرتان میکنه یگان چی کارش کرده نتونیسته اینگو میبروه پروست شما فکر میکنه که آبروی من میبره نمیدونم شما چی فکر میکنه که من ای بین میرم من تا رحمانوفا سرنگون نکنم همین ایده من سری قدرت نیایا من اگر ای دنیا بگذارم من دارم قدر دارم امروز تیار دارم که همین ایده من پیش ببره به مثل ایده عمر علی قواتوف گروه 24 امروز دارن پیش میبرن. من میخوام که تاجیکستان این همین طرح ببینم فرزندای من خیلی که من آرزوش دارم که تاجیکستان 24 ساعت سوید باشه ارزنده باشه اویلکش بگیم که تا سن 18 ساله گودک پلی باشه در تاجیکستان. این چیزها رو من میخوام که ببینم. اگر نمیبینم این زیاد انسان ها در دنیا آرزوهاشون به خاک میبرن. این چیز ای سب ممکن دهش عملی بشود نه که ایده را دارن انسان هایی که انشاءالله که پیشش میبرن. ما میتونیم که یک کار بکنیم که به همین هدف ها بیاییم برسیم. اگر واقعا هم تاجیکستان دموکراتیه اگر واقعا آزادی سخن هست مردم بگیم که ظلم نمیشوه بگذاره ما بریم در دل تاجیکستان حزبونه رسمی بکنیم و بگیم که مبارزه ببریم زیر شما. او حزبایی که هستن همشون بگیم که تنها آکه میتین اونها یگان نفر به مثل ژیرینوف که در پارلمان ما نیست یگان نفر به مثل دیگر بگیم که مخالفانی روسیه و امریکا و نمیدونم اروپا نیست که براین هر روز میتینگ بکنن. در تاجیکستان میتینگ اجازت نیست. کدام دولت دموکراسی شما دیده که میتینگ اجازت نباشه؟ مردم اینجا میبرن فرمیرها نمیدونم و تراکتورهاشون میبرن همون گیگو میبرن در هم پیش بگیم که بوندستاگ میریزن. یگان گپ نیست که همه شپان در راه که هایی که همی بگیم که از نمیدونم گندم است یا که از مکایی است از چیزی است گیگو همه چه میبرن میشپن. یگان گپ نیست. یگان کسا نمیزنن یگان کسا معن نمینن اعتراض میکنن میگن که ما این همین چیزا ترب بود مینیم. شما برادر عزیز شما اگر رنگ دیگر دولت ها سوی داشته باشه گودک پلی بگیره دخترتان به پل باشه نمیدونم همین چیزا برای اینا آسانیه
بازم اگر 50 درم پول سوئدش قیمت میشه، نلاگ زمینش قیمت میشه، میخیزن اعتراض میکنن. گفتی برادر کبیری رحمونوف ما را نتیه لااقل نگیره. واقعا هم میخیله ما در دری تاجیکستان رنگی کوارترانتیم. شما اهمیت بتین کدمی در تاجیکستان کار میکنی پلی سوئد میتی بگیم پلی مکتب همین چیزات خود در تاجیکستان کار میکنی پیدا میکنی میتی. ما هممون در روسیه بگیم کار میکنیم در تاجیکستان کوارترانتیم. خلاص خیلی در روسیه کوارترانتیم کار میکنیم در جای مایده با اینترنت سوئد هست. در تاجیکستان هم 3 ماهی که میریم زمستان سوئد نیست. یک قانون‌های درباره ماشین‌هاش مثال در اینجا در دیگه دولت‌ها ماشین страховка داشته باشه، ماشین بگن تخصموتر داشته باشه، تمام لوبای انسان هایش میکنه. داورنسش چیه؟ من ماشین پدرم های کردن نمیتونم. یا که پدرم ماشین من های کردن نمیتونه. یا که برادرم های کردن نمیتونه. باید اجازه داشته. چه خیلی بچه من یک فامیلیه. این چی قانونه؟ اینجا بیگانه ها های میکنن. ماشین تخصموتر باید داشته باشه، ماشین باید страховка داشته باشه، налоги ماشین سپاریدگی باشه، به تشویش های کردن بگیره، دیگر یگان چیزی دیگر نیست. خب اینجا نفرهایی که در گروپ زنگ میزنه خواهش میکنیم که اگر تماشا داشته باشه گروپکی زنگ نزنه، بیاید در برنامه اشتراک بکنید، فکر نظرهاتون رو بگید. من در گروه دیگر با یگان انسان گپ نمیزنم. خیلی گپ نیست که دیگر من شما دیگر کار نداشتین، میبروین تنها کینو میکنین، نمیدونم خایب بگیم میقپین. مرحمت. به همین خاطر سیستم های تاجیکستان همش فرسوده شده هم برادر عزیز. ما میخوایم که یک نظام بیاید که کلا دیگر باشه. کودک ها نباید که تا ساعت 12 را بخونن یا که بعد عبید بخونن. خیلی گپ نباید باشه. کودک رفت ساعت 7 8 سحر به مکتب تا ساعت 4 5 بیگاه ها باید در مکتب بمونن. چون کودک های ما در دیگر دولت ها بگیم که تا ساعت 5 6 بیگاه در مکتب هان، در ما تا ساعت 12 4 ساعت میخونن، تمام خلاص بروه. اینو کودک تا صنف نهمیش هم میخونه، اینو معلم ها میدونن که کودک آیندهش چی میشوه. میدونه که همین کودک بچه ها ذوق داره، همین در کدام راه направление بمونه. ما کودک های ما را میپرسی صنف نه میخونه، میگوی که چی میشه حاجی مکتب تمام میکنی، میگه نمیدونم. نه معلمش میدونه که همین آینده چی میشه، نه هم طلبه میدونه که آینده چی میشه. به همین خاطر برادر عزیز دستگیری بکنه، بیای یک تاجیکستانی نو بسازیم، بیای یک دیگرگونی بکنیم در تاجیکستان. اینو شما تماشا بکنین که چند سال شد پدر پسر نتونستن که یک شهر را آباد بکنن. من دیروز بود یک نوار را تماشا کردم، یک خانه فروشه میگه خانه لیفتش کار میکنه، سویت آب دائمی داره. این ای چی دلالت میکنه؟ значит همین سویت نیست، لیفت ها کار نمیکنن، بگیم که سویت 24 ساعت نیسته. همینجا داره میگه همین چیزا. در شهر که سویت نباشه، لیفتی خانه 25 اتاجه کار نکنه، این چی سخت زندگیه؟ به همین خاطر برادرای عزیز ما خواهش میکنیم که دستگیری بکنین، بگیم که وارد استودیو بشین. لینک هم در کامنت گذاشتگی، هم در زیر ویدیو میتونه که طریقی لینک پیوست بشین با ما، بیاین فکر نظرهاتون بگیم برادرای عزیز. ما اونجا تقریبا 40 دقیقه صحبت کردیم، اینا که میخوایم که با مردم صحبت بکنیم، بیای برادرای عزیز صحبت بکنیم. خب اینجا من چند چیزهای بود که میخواستم صحبت بکنیم در بارش. خب یه سوال تو برنج پیدا بگم
من بالانی عقلی جایدم من فقط حقوق دیگه من باشم ایشیم yok. Tovuq birinchi paydo bo'lgan man bolani aqli joyidami man faqat tovuq itigaman boshqa ishim yo'q. Sizga savol, tovuq birinchi paydo bo'lganmi yoki tuxummi? Xo'p. Man bolani aqli joyidami man faqat tovuq itigaman boshqa. Xo'p. Nigah bukneki barodari aziz چی گپای؟ یک نوارا خواستم اونجا بگذارم برای شما. این قدر لطه کوب میشوان این مردمی ما باز هم بگیم که خب نگاه بکنه که مردم پاییزه کردگیم پاییزه باور بکنید همین مردم تاجیک، ازبک، قرغیز نمیدونم چی ملت های هست، کریچا هم هستن، دیگر ملت ها. باور بکنید همین ها صاحب هاشون میبرن بگم که صحبت میکنن، میگن که محکوم میکنن، میگن روسیه همین کارات نکه، مثال مردم ما را ظلم نکه. از طرف حکومت ما شما دیده که یگان بار برن بگیم که درباره مهاجرت صحبت بکنن یا که در پارلمان تاجیکستان برن صحبت بکنن. ما میگم 40-50% بودجه تاجیکستان از حساب مهاجرا است. لیکن مهاجرا یگان نمود کمک نمیکنند، نه حقوقی نه یگان خیلی. امروز لط کوب میشه، تاجیک اکستریمیست تروریست میشه در روسیه، ما صاحب پیدا نمیکنیم. نگاه بکنین که طبقه مردم شما این همین خیلی خاموش میره برادر عزیز. طبقه برادر عزیز بلاخره خیستن در کار، یگان راه دیگر نیست. اگر با خاموشی تغییرات علاوه بشوه، اگر با خاموشی یگان کار بشوه، ما را خاموش میکنیم، میریم. نه که رحمانوف با خاموشی خدا میتیش. باور بکنید ما آواز ندادیم، رحمانوف آواز گرفت. ما بگیم پراتی فسخ آواز دادیم، رحمانوف آواز گرفت. به همین خاطر باید ما حاضی وقتی سرجمعی ملت ما که ما بخیزیم یگان کار بکنیم. باور بکنید حاضی روسیه با اوکراین دست بگیربان است، نمیدونم ایران با اسرائیل یا که دیگر منطقه ها دولت های ابوالقدرت اینش با ویش دست بگیربانه. ما کو جنگ نمیکنیم که بگیم که رحمانوف یگان تیر توپ بتیان که با ما بزنه. ما مردمیم، ما نمیخوایم که رژیم بمونه. ما بگیم که یگان همسایه کشور نمیاد با تاجیکستان جنگ کنه. اگر یگان همسایه کشور میاد مثل ازبکستان، قرغیزستان، خیتای، نمیدونم افغانستان، اگر تاجیکستان میاد، اگر من مخالف رحمانوف هم هستم، من آماده ام برم دربار رحمانوف بستم وطن حمایت بکنم. نه چیزی که داخلی من رحمانوف باید ما خودمون حلش بکنیم، نه اینکه یک نفر دیگه بیرون بیاد ما را کمک بکنه یا که یگان چی. به همین خاطر باید ما مردم بیدار بشه و بگیم که یک رژیم مردمی بکنیم. باور بکنید اگر یک مخالف یا که نمیدونم یک نفری که بگیم با تیر توپ یک همسایه یا که یک دولت دیگر میاد، مطمئن باشه که باز هم یک رحمانوف دیگر میشه. این چیز باید آشکار و واضح برای همه ملت باشه. باید ما مردم بخیزیم در دستان رنگ همون بلاروسا وره پوفک گل باشه. او خودی تمام یگان گپ دیگه نه. استعفا رحمانوف مطرح نمیخوایم. تو در طول 33 سال نتونستی بگیم که برق داده، لااقل یکم پریچینتون همینه. میتونه که برای حق خودت طلب بکنی. هزاران مشکلی های مردم ها زمین هاشون کشیدن گرفتن، ای دسته دهقان های واقعی زمین ها را گرفتن، پلدارها آمدن نمیدونم زمین های مردم را گرفتن. جایی که 50 سال 100 سالشی دارن مردم زندگی میکنن، امروز بگن در خانهش گاو نداره، برای که زمین ها را گرفتن. دیگه گاو هم میگیری که نداشته باشی و گاو بودی.
مردم خیلی یکم چند تایی گاو و گوسفند در درای خونه هاشون داشتن، امروز ندارن. برای چی؟ برای که زمین هاشون رو گرفتن، چراگاه های مردم رو گرفتن. من انشالله که ما سر قدرت بیایم برادرای عزیز، شما مطمئن باشه که نفرایی که خنای نفتون در اون منطقه ها ریختن، زمین هاتون نمیدونم سومدارها، نمیدونم آدمای دیگه منطقه آمدگی گرفتگن، این چیزها به شما برگردانده میشه برادرای عزیز. شما چیزا دانسته بگیری، شما بدونه که قفای کی میره، چی برای شما میوه آینده، چی کاری خوب میشوه، چی کاری بد میشوه. یک انسان طرفداری میکنه، شما چیزا باید بدونید. من میخوام که زمین هایی که شما را گرفتگیان، پلدارها، آدمایی که از دیگه منطقه آمدگی گرفتگیان، او چیزها عبرت برای شما برگردونده شود، به دست دهقانای واقعی برگردونده شود. نه اینکه زمین های نلمی خوبه گرفتیان بگیم که باغ کردیان که در اونجا میشه پخته کاری، نمیدونم یک چیزی قیمت بها کاری، میگی گرفتیان باغ بره دکه بکنی. حاجی خیتای ترقیش پیش رفته، 1000 نمود شلنگ برآمدگی در بیخکای درخت آب میچکه، میکشید و بشی هر یک درخت دکه نمیدونم در جنگل میسازی، تو که درخت میوه دهنده. پلداری مرحمت بره بکنی. تاجیکستان 90 چند درصدش که هست زمین های خوبی بگیم که آدم ها کار میکردن و زمین ها را گرفتگی هم. به همین خاطر برادرای عزیز ما را دستگیری بکنه، انشالله که ما بیایم سر قدرت. انشالله که برادرای عزیز برای شما آرزوی نیکی داریم. میخوایم که من میگم که 50% همین 600,000 که رحمانوف گفت 300,000 جای کاری ساز میکنم در 4 سال. 24 ساعت همون فابریکه و زواد کار بکنم، خیلی که 12 ساعت کار بکنم و خلاص. 2-3 سمینه باید ما هم خیلی فابریکه و زواد بسازیم که مردم ما در درنی داخلی تاجیکستان کار کنه، نه اینکه برن در خارج. ما تاجرا را بگیم که دستگیری بکنیم، کمک شما بکنیم، بگیم که شما یک چند سال نلاک ای شما نمیگیریم، ای کارگرهات میگیریم، تو بگیم بساز شرکت کار بکن، ما تنها ای کارگرهات نلاک میگیریم، ای خودت نه. برای که تو بگیم که تو سبب میشه که ای دیگه انسان ها ما نلاک میگیریم. رحمانوف کیا آزاد گذاشتگیه که یک نفر بیا بگیم که در تاجیکستان بگیم که سهم شه بگذاره و یک زواد، یک فابریکه و یک چیز بکشویه که مردم مهاجر، مردم روسیه بگیم نروه و بگیم که در تاجیکستان بیا کار بکنه. خب نگاه بکنه که برادرای عزیز، اگر ما سرجم بشیم یک کار بکنیم، باور بکنه شما که ما میتونیم یگان کار کرده که برای همین ملت آسانی بیاریم. خیلی گفتم زمین هاش بر بگردن، خیلی گفتم طرز مکتب تغییر بخوره، معارف ما را وزیر معارف شما ببینه که وزیر رادیو و تلویزیونش موندن، یک آدمی که آدم دور قدیمی است، دور SSR است، او انسان باید زبان روسیه پرفکت گپ بزنه. برای که آدمی دور شوروی است، اون دور بگیم زبان روسی بگیم که در تمام SSR بود، مردم همه به زبان روسی صحبت میکرد. اگه ما آدمای بگیم که بعد شوروی بگیم که برای ما را مشکل تر از زبان روسی، برای که ما زبان تاجیکی خوندیم تنها. به همین خاطر او انسان میبره لاتوکوبیزاتسیا میگه، باور کنه نه چت جی پی تی نه گوگل یگان چی اون پریواد نمیکنه که اون انسان چی میگه. به حیث یک وزیر میبرن، به حیث یک رئیس جمهور، به حیث یک رئیس شهر، تحری محاشرت صحبت اونها را میبینی. بازی زیاد نفرها میبرن میگن که تو صحبت کنی، تو که محاشرت درست بکن. برادر عزیز، من یک مخالفم، من یگان عالم نوک نیستم، من یگان 7 زبان نمیدونم، یک 4 تا دیپلم عالی ندارم. من تنها سفید از سیاه فرق میکنم نظر به دیگه انسان ها، خلاص.
همین بگم که من همین قانونشکنی ها را دیدم برآمدم میگم که رحمانوف وطن فروخت، رحمانوف ناعدالتی داره، مردم برای یک لایک، برای یک کامنت، برای یک نمیدونم دستگیری یک مخالف میبره زندان میکنه. من همین چیزا نظر به دیگه انسان ها میفهمم. خلاص دیگه یگان چیز دیگر نه. به همین خاطر برادرای عزیز ماکسیمال ما را دستگیری بکنید، بیای در برای ما باشین که ما یک کار کرده بتونیم. غیر این صورت شما باور بکنید به نفرها من هیچ کم برادرای عزیز بیای در بر ما بسته. برادرای عزیز شما فکر نکنید که من مثلا با محمد اقبال نمیپیوندم یا که با کبیری نمیپیوندم یا با اشروف نمیپیوندم یا با برادر عبیدالله نمیپیوندم. من اگر لوبویت همین یک قدم پیش بروه باور بکنید من دبر همون انسانم. این خیلی نیست که وای برای توکلش به خدا چیکار میکنه بکنه. من آماده‌ام قطعی لوبای انسان یک جا باشم برای رحمانوف سرنگون کردم. من خدمت جدا نمیکنم. من عضو همین ملتم، از بین همین مردم برآمدم، از بین همین مخالفا، قطعی همین مخالفا بگن در برنامه همینا من صحبت کردم. من کدری همینها هستم. امروز بگیم که اگر رحمانو دعوا بکنه که ما مخالفین کدر نداریم، ما زیاد کدرها داریم که بگیم ای سال 2020 ایسه چه مردم بگیم که در بگیم که برآمدن در برنامه ها زنده به چهره صحبت کردن، ضد رحمانوف مبارزه بردن. رحمانوف همه اونها بردگی زندان کردگی نیست یا که همه اونها چاپلوس نشدن برنگشتن. نفرها زیادن که راست وقتی اونها نه آمده است که اونها برن در میدان ها صحبت بکنن. وقت ساعتش میاد ان شاء الله که برادرها هر یک قدمش میبرن صحبت میکنن. و همین خاطر برادرها به طرف نباشه، ما را دستگیری بکنین. دستگیری شما پیشروی ما است. فکر نظرهاتون رو بنویسید برادرای عزیز در کامنت ها. بگیم که بیای صحبت بکنین. کسانی که میخوای صحبت بکنین برادرای عزیز لینک در زیر نوار گذاشتگی هم در زیر ویدیو هم در کامنت بگیم که وارد بشین در استودیو بیایم صحبت بکنیم. خب سلام علیکم. خب اینجا یک برادرای کل قدرمون. و علیکم السلام و رحمت الله. سلام علیکم. گفتی ولی ما در پایان بودیم. زنده و سلامت باشی برادر. خسته نباشین. تشکر برادر عزیز. اینجا برآمدیم میگیم کم ترک صحبت بکنیم با مردم. درباره رحمانوف هم کمی صحبت کردیم، درباره حکومت، درباره آینده حکومت چی میسازیم صحبت کردیم، درباره ده مخالف در نخونک صحبت کردیم. مردم تصمیم بگیره برادر عزیز. من گفتی برادر محمد اقبال توکلشون به خدا، اگر یگان دعوا داشته باشن همین روزی سپس من زیاد دلیل ها دارم که میتونم که یگان کارشون بکنم. نه که من مثال نتونستم اونها من تهمت کردن که من قاچاقبرم، اونها تهمت کردن که من تلفن اونها را گرفتم. من در نزد قانونی امجا در نزد پروکرور گفتم که اگر اینها دلیل دارن من آماده هستم که در نزد قانون جواب بدم. یگان مشکلی نیست. من گپی زیاد گفتم نمیگم. من آماده ام در نزد قانون جواب بدم. تنها با فکت با دلیل باشه. اینا تنها گفتم تهمت میکنن. من یک مخالف هستم، میخوام که ای دست پای من بکشن. خلاص. این نفر گفتم 4 سال در روسیه بگیم مبارزه برد. دختری بگیم که یک وزیری تاجیک دشنام تحقیر کرد، نبردن ای روسیه. مثال من شک دارم در مبارز بودن این انسان. یا که دیگریش سابق میگه KGB بودم یا که امنیتی بودم. مثال این نفرها من همین دشنامه ها، این همین تحقیرها، این همین اوگرجتون دارن که ما ترا میگیریم روانت میکنیم. مثال اینا زبسا مرحمت کنید. من گفتم که تو زاوله انت میگیری وقتی که اونها بگیم نتونستن یگان کار کردن. من گفتم
من میمونم شالی هیچ چیزا بمون اگر دعوا میکنن من یک برنامه میکنم دعوتشون میکنم میگم که توکلتون به خدا بره خدای برنامه کنه برین مبارزه ببرین نکی من در برنامه من خطی من باید نباشه شما خلاص انا اگر تو میگم پرتنزیا بکنن دالش دوام میتیم غیر صورت من میتونم که زاولین ما بگیرم با مرور زمان ببینم که نفرها یگان چی نمیگن دیگه بگم که من نمیخوام که یک نفر من لااقل فایده‌ام نمیرسه زلالم برسه زنده و سلامت باش. حالا در مخالفت متاسفانه امروز اشخاص پیدا شده است، نه تنها اشخاصی که بر خونک شاید عریضه نویسی میکنن، امروز حتی بعضی از اون اشخاصی که افکار دارن در بین مخالفان و علاوه بر این مقام و رأس دارن در بین مخالفان نیز به عریضه نوشتن به اتهام زدن به یک برادر دیگر خوش هستند، ولی وقت نشان میدهد و انشالله که حق به حقدار میرسد. در مسئله این دو نفری که بسیار واقعا در طول چند سال اخیر که مخصوصا از زمانی به اروپا پوشون رسید و متاسفانه تا زمانی که اینها در همین مخالفت اروپا نبودن بین برادری و برابری موجود بود و هیچ اختلاف و دشنام و حقارت و پشت یکدیگر لطمه زدن موجود نبود. اگرچه اختلافات بین حرکت سیاسی گروه 24 و حزب نهضت اسلامی تاجیکستان موجود بود، ولی ما هیچ وقت در پشت یکدیگر حرف نمیزدیم و هیچ وقت در پشت یکدیگر شکایت عریضه نمی نوشتیم و هیچ وقت زن یکدیگر را دشنام نمی کردیم، هیچ وقت مادر یکدیگر را دشنام نمی کردیم و همیشه در کنار یکدیگر بودیم و منظور که در پشت پرده در حالتهای مرگ و یا اینکه نشستهای عمومی که غیر سیاسی بودن ما با همین نشستیم و مشکلی نداشتیم. در توی ها، در خرسندی ها، در روزی مرگ و در روزی دلتنگی هم در کنار یکدیگر بودیم و هیچ مشکلی بین ما موجود نبود. ولی از زمانی که این دو اشخاص آمد متاسفانه در راه مبارزه اول خب برادر ما رفیقم که فرید خب спасибо, нас поддерживает. Ставьте, ребята, лайки, поделитесь трансляцией и спасибо. Я чанд нафарҳои шуносорам бигем ки ба забони русӣ инҷа коммент кардиян, навиштиян, дастгирӣ доранд. мо хеле шод мешем ки мора нафарҳое ки мешиносанд дастгирӣ мекунанд, ёро рафиқҳо ё ки намедонам шиносҳои рускоговорящи мо бигем ки мора дастгирӣ доранд. خب برادران گرامی قدر، این برادر برآمد نگاه بکنید که ما باید چیکارها باید بکنیم. مردم بختون شما سوال بتین که با خاموش ایستادن باور بکنید ما یگان جا را نمیگیریم، وقت میروه خلاص. بیایید برادرای عزیز سر یک مسئله بیاییم، بیایید نقشه ها کشیدگی تیارن که ما چیکارها باید بکنیم. نقشه در کار نیست، تنها نفرها در کارن. شما نبروید در برنامه ها صحبت نکنید برادرای عزیز. کسانی که واقعا میخوای یگان کار بکنید در واتساپ صحبت بکنید برادر عزیز. انشالله که ما نفرها را داریم، جمع داریم، بگیم که نفرهای باید باشن که یگان مشکلی نداشته باشن، یگان خطری نداشته باشن، ما بتونن تاجیکستان بروان بر بگردن. ما اگر برادر عزیز نگاه بکنید که اگر ما بریم در گفتم برادر محمد اقبال که هم سری پاورات ما را میقطند همی گرنسه پولشا. خب این برادرمون دوباره اومد. سلام علیکم. من نمیفهمم از کجا گپ ما یا آواز ما خاموش شد. من متاسفانه مشکل اینترنت دارم، نمیفهمم که از کجا خاموش شده بودیم.
یک بله، با فیلم زنگ زدم پرید یا که خیلی نه من در کامپیوتر زنگم بیا نمیپرد، ولی چی مشکلات اینترنتی من اصلا چند مدت میشه این مشکلات اینترنتی دارم. در وقتی پخشای مستقیم خدمم گو این مشکل به میون میاد. خب بالاخره این دو نفر تو اون درجه کارشون اومد رسید که در نقطه اول اینا خب با اندازه در یک برنامه به نام خب اسمش دراماتیجی بود اگر اسمش اشتباه بله در همون برنامه که از جانب بچه‌ها تشکیل کرده شد در اون نقش گذاری میکردن، صحبت میکردن و بالاخره اینا کمک وقت شهرت گرفتن، صحبت کردن، برگشتن اومدن تعارض کردن رو در مقابل همین مخالفا. یک روز من در یک برنامه میگذروندم، در اونجا با دکتر هاشمی صحبت میکردم که از عالمان برجسته کشور ایران که سنی مذهب است و واقعا هم بسیار انسان مشهور و دانشمند است. در موضوع حجاب صحبت میکردیم و همون زمان من چون برنامه دفاع از حجاب بود نمیخواستم اشخاصی را بیارم در پخشای مستقیم که غیر از مثلا دینی و این حرفا صحبت میکنن، اما در اونجا ما حسین اشور رو پیوست شد و گفت که نفر جمشید در پایان است. اگرچه من اون رو میدیدم، خب در اینجا مرا اسم او را گرفته، خب گفتم که پس اسمش گرفتن شخصیتش نااحترامی نشه و من به این خاطر او را بالا آوردم. در همونجا برآمد در مقابل دین ما، در مقابل حجاب ما و در مقابل مثلا حرفای بدی زد که دیگه من اون ویدیو را کاملا قیچی کردم، مثلا پرتافتم برم. یعنی بعد از اون برنامه کردن که من او را از نوار بیرون کردم، برآمد مثلا به دشنام کردن آغاز کرد. ببینید ما کاری کردیم و که در حرکت سیاسی گروه 24 بعد از اون مشکلاتش که با بوجان 88 شد و اون یک خانومی را که اینا بدنام ساختن، از اونجا از حرکت سیاسی گروه 24 بیرون شو کردن و یک تعداد از برادرای دیگر در دیگه اطراف برای اونها جا دادن و اشتباه همین جا بود که باید به اینها منبر دادن نمیشد. از یک جا بیرون شدن این باید آخرین نقطه می بود و دیگران میدونستن که این ضربه میخوره، رفتن در اون طرف یک نفر دیگه جاشون داد و بعد از یک مدت با اونها جنگ آغاز کرد. این طرف گشت اومد با در دیگه طرف رهش دادن، حالا برگشت است اومد است باید در طرف دیگه رهاش میتید. مشکل مخالفت ما امروز همین است که در هر جایی که یک انسان یک مخالف بد گفت، اون نفر دیگر به خاطری که این مخالف دیگری را که او خوشش نداره بد بگه او را پیوست میکنه، وگرنه چی نیاز است اینا را پیوست کردن؟ اینو بدنام سازی میکنن. مگر کسی که یک نفر ببینید همون روز یک نوار دیگه نشر شد که یک قصاب بیچاره را زنگ زده است که تو برای 4 گوسفند بکش، من کارمند سفارتم. آخه ما با مردم عادی چیکار داریم؟ با زندگی مردم عادی ما چرا باید دخالت کنیم؟ مگر مبارزه ما در مقابل رحمان و حکمتداران نیست؟ مگر این قصاب، این دهقان، این حکمتدار بود مگر که باید 4 گوسفند را بکشه ببری؟ یا یک زنگ زدن با اون زن که من ترا کمک میکنم، از سفارتم فلان و بسمدانم بیا در مقابل فلانی ویدیو کو. اون زن خودش کمک طلب کرده است، طلبنده است. اگر بچه نگاهش کنیم با کمک نیاز داره، تو کی هستی میرای شأن و شرف و آبروی یک مخالف رو پس میکنی؟ آخر میگردن که مخالف، اسم مخالف بد و این طور که نمیشود مبارزه را پیش برد. باز پس میبره در منبری بزرگ مخالفا با جای داده میشود، در همون جایی که بدترین فحاشی انجام دادگی است. ولی این طور نمیشود. چرا در پخشای مستقیم برای جار میتید؟ اگر اینا در بری برادرای مبارز قرار نگیرن، اینا را هیچ کس اعتراف نمیکند و مخالفشون هم نمیشمارد. همون طوری که خودت گفتی، اون روز بازم محمد اقبال قبولش کرد در پخش مستقیمش، اون روز دیگر شوکت قبولش کرد در پخش مستقیم. قبول کردن اینا چی معنی دارد؟ کسایی که شأن شرف و ناموس مبارز از بین بردن، کسانی که این مبارزه با مبارز دیگر جنگ داختن، کسانی که بنگ را در راه مبارزه رواج ساختن، کسانی که حقارت دشنام عادی ساختن در مابین مخالفا، امروز میبره با مادر هر یک مخالف دشنام میکنه، زن هر یک مخالف حقارت میکنه.
با پیش میره رنگ موش برین میگریزه میره و عریضه مینویسه. این کار کی است؟ کار یک مبارز همین است، کار یک مجاهد همین است. مگر اگر امروز در کدام منبر که از این پس جای داده شدن باید بیایم بگیم که اینجا برای اینها منبر داده شد. من از همینجا میگم به تمام برادران گروه 24 که به این کثافت ها منبر ندید. از این طرف به محمد اقبال صدرالدینم که دیگه به این کثافت منبر ندید. یا اینکه شوکت محمد اگر بار دیگری که منبر دادید، پس شما سبب بدفحاشی همین مخالفا و بدنامسازی همین مخالفا هستید. شما چون دو تا بنگی و حنگی و بدمعاش و کثیفی را که میبراین آبرو و شان شرف مبارز پس میکنن براشان جا میتید. کار شما است. پس شما تبلیغگری همین میشوید. پس من یک سوال کرده است، یک جامعه حرف زده است برود. نه، این در بر تو چهره میگیرد و یک نفر به اعتماد باوری میکند. اینا باید گم کرد از این رو. در برش حتی قطعش سلام نکرد این نفر رو، چون اینا همچون یک مخالف باید کسی نشناسد. بله، این طوری باید نمیشود. شما را کی مسئول گذاشته است؟ یک زنی بدمعاش بگیری برای در فلان جا برای فلان نفر ویدیو و کامیرا کن، یک زن دیگر را ببری فلان جا دنبال کسی دیگه‌اش بمونی که برای فلان کارا را انجام ده. شما کی هستین اصلا؟ شما را کی مسئول کرده است در مابین مخالفان باید بازی بیاندازه؟ من برادر عزیز یک چیز همینجا میخوام بگم، نگاه بکنین که واقعا همین کارهای خطاگی که دارن اینها میکنن. طور مثال بابای قند، یک بلاگر، یک نفر پادستاوید کردن، چه مردم به ما اعتماد بکنه که ما همه خیلی کارهای نمیدونم یک کارهای میکنیم که غیر انسانی است. و چه مردم ما را بگیم که دستگیری بکنه. به همین خاطر باید این چیزها ایبا بروان این نفرها را خچون کانال بکشن، بروان نمیدونم کینو کردن بگیرن، یگان مشکلی نیست. نه که باید برادرای مخالف باید، نه من فهمیدم که در پشت اینا یگان کس نیست. من فکر میکردم که برادر اشرف اینا دستگیری میکنه یا که نهضت اسلامی تاجیکستان اینا دستگیری میکنن. یکی من متاسفانه در پشت اینا یگان نفر ندیدم، یگان نفر اینا دستگیری هم نکرد. اینا هم دسته نفر بودن، باید دو تا دیگه‌اش بگم که با دستاش تکید. جو برادر عزیز، من خطی اینها نیستم، کمک هم کردگی نیستم، این نیتی کمک هم ندارم. مثال تو من خوش نکرد، مثال من این چیزا را ایدهن همون انسان ها فهمیدم. به همین خاطر تا همین مرحله من فکر میکردم که برادرای نهضت یا که برادرای 24 بگم اینا را دستگیری میکنن، که اینا را یگان نفر دستگیری نمیکنن. ایس پس خواهش شما را همین است که برادرای عزیز، کسانی که برنامه میکنه، خواهش میکنیم که همین نفرها را قبول نکنیم. تصمیم در دست شما. ما اگر قبول میکنین، من در اوجا نیستم اگر شما جمشید قبول دارید، برای که جمشید یک نفری است که دشنام تحقیر پادستاوا کردن برای بگیم مردم، این تنها پادستاوید میکنه، دشنام میکنه. یک آدمی که دستگیریش کردگی من همین جمشید برای بگه که من همین انسان دستگیری نکردم، همین که چیزی گفته من سخن اینا نشکستم. همین نفر اومد با من نمیدونم ای دختر، ای مادر، ای خواهر، ای همه چی، ای برادر، ای همه دشنام کرد، با وعده داد که من نوار میکنم که من بخشش ایتنه ای دیگه انسانات نپرسم، لیکن من ندیدم. همین نفرها گفتن که ما بگیم که قطعی خودت توکلت به خدا نه که ای بگیم ای اولاد، ای فرزندها، ای برادرت، ای مادرت ما بخشش میپرسیم، لیکن من ندیدم. من همین روز برنامه کردم، خواستم که همین دو نفر بیاین صحبت بکنن. شما حق داره همین روز صحبت بکنه، غیر این روز دیگه شما حق نداره که در برنامه من صحبت بکنید. من همین روز برای همین شما همین برنامه را یک هفته پیش اعلان کردم که با همین شما صحبت بکنیم، همین چیزا خاتمه بیاورد. شما فکر نکنید که من دشمن شما، من دشمن شما نیستم، شما دشمنی کردید. اگر شما زایولینی نمی‌کردی من یگان چی نمیگفتم. شما تهمت کردین نسبت من یک برادر مخالفه. اینو نگاه که برادر عزیز چخه آوردن توغوری کردن که اینجا فاروق یک نفر بدکو بردن زندانش کردن. همون نفره
خب بگذار این نسبت خودت عریضه نمی نوشتن. خودت مثل شوکت جان برین بعد در برنامه منبرشون میداده که میبرومدن صحبت میکردن. تو اینه که دیگر مخالفا رو تشنام و تحقیر کنن و یا اینکه در اینجا آبرو بگیرن و فردا برن بازم یک دهخون دیگر را 50-100 هزار دلار دیگه ضرر بتین و یا که چند نفر دیگر را پول مولش رو بگیره. خب تو هم دیگه همون کار رو میکنی که دیگران میکنن. هدف ما اصلا اینجا اون نیست که اون کسی را تحقیر و دشنام کرده و کسی نسبت کسی عریضه نوشتهش. هدف ما اینجا یک چیز است. هدف ما اینجا است که این آبرو و شأن شرف همین مبارز و مجاهد پس نکنه. یک نفر وقتی مبارز دید بدونه که هیبت مبارز چیست، احساس بکنه در چهره یک مبارز یک صداقت، رفاقت و انسانی را ببینه. اخی وقتی اومد در چهره مبارز یک انسانی کثیفی مثل جمشید بنگی و حنگی را دید که همه را زنگ میزنه، فریب میکنه، در چهره یک مبارز مجاهد چی میبینه دیگه؟ با من ته دیگه چه اعتماد کنه؟ میگه همین هم مثل اوناست. چون زبانی من را شاید نه همه مردم بفهمه که بیا با من صحبت کنه. زبانی سوداتری را میفهمه، کی را گوش میکنه؟ جمشیده. چون فکر میکنه که شاید من با اون برادر صحبت نکنم. میگه کسی را با او گوش میکنه که همسطحی او است و او با او که اعتماد باوری میتیه. این همین اشخاصی که در او منبر داد، کسانی که این راه هموار ساخت، این راه کی آغاز کرد. ما دیگه برادرایی که در اینجا بودن برادری خودت و امروز اومدن این راه هموار شد و شما وقتی اومدید در اینجا منبر و در اینجا مخالف بود، شما در قطار همین مخالفا رفتین دیگر و شما رو همین طور شناختن مردم. و اگر همین راه تشکیل نمی بود، همین راه تشکیل نمیشد، اولو همینجا به همینجا می اومدن، همین بچه‌ها میرسیدن همه. 100%. وقتی که ما راه هموار کردیم، یا تعداد انسان‌های کثیفی مثل این همین 2 نفر اومدن و این راه‌ها را چیکار کردن؟ غلیظ کردن، کثیف کردن. برای اساس ما باید برای اینا منبر ندیم، از راه مبارزه گمشون کنیم. یگانه هدف این جای ندادن به این اشخاص است. من از کسی دیگه هیچ طلب دیگه ندارم. فقط طلب همی است که شما به این اشخاصی که به شأن شرف مبارز، به آبروی مبارز لطمه میزنن جا نتید. مهم نیست که کدام مبارزه. من همه انسان در پخش مستقیم در یگانجا در یگانتش دشنام کردگی نیستن. در یگانجا در پخش مستقیم در هیچ جایی. فقط اینه که یک برادر مرا همینجا کش کرد، گفت هر کسی که مرا تهمت کرده است من تهمتش را فلان کنم، در حالی که من تهمتش نکرده بودم. میشود گفت که اون مرا خورد نکرده است. ولی به هر حال اما وقتی که من میبینم همین انسان میبروید تمام بدمعاشی را میکنه، بچه ها را بنگی و حنگی کرد، حالا من چگونه رفتار کنم؟ من دیلم بر راه میسوزه. یک دهقان میویه میبینه که 4 گوسفند کشته است، کی است؟ اسم مخالف. او دهقان فردا به من چگونه اعتماد کنه که من میام قدرت میگیرم؟ با او دهقان ما چی میتیم؟ یا که یک مادر تاجیک، اونمون مادری که اومد برای کمک طلب کرد از کانالا که من نادار هستم، یک انسان دیگر بیاد چی ببینه؟ اول هزارها نفر دیگر ما شاید فریب کرده باشد که من تو خبر نیستی. بله ضربه زدن به نمایندگان حکومت و حکومت دارو مشکلی ندارد. تو پسر یک حکومتی را دعوت که برای یگان ضربش بزن، من میگم که کاری درسته کردی. تو با یک انسانی که اصلا خودش محتاج است، دهقان است، بیچاره گوسفند داره در یک جا در روسیه با دهقانی مشغوله، تو با او چی کار داری تو آخه؟ اگه چه باید مردم دیگه بگیم که مخالفین تصمیم بگیرن که به همخیلی نفرها میتونن که مبارزه ببرن. ولی من فکر میکنم که بچه‌های گروه بیشتر من خفه شدن که من گفتم که اگر شما جمشید دستگیری میکنید من دیگه بگم که در کنارتون نیستم. من دیدم که جندبر جمشید یگان نفر نبود است، بگیم که من خطی برادران دیگه در برنامه‌تون هیچ سپاس در هر یک برنامه‌تون من در براتون برادرای عزیز من پروست تصمیم گرفتگی بودم که یک مدت در برنامه‌ها نبرم، یگان چیز نگم
ای سپاس برادرای عزیز، ما برادر خونی، من یگان جیداگی نمیکنم، نه حضرت، نه بسیار، نه یگان تشم. من میخوام که ما یک قدم پیش بریم. من میخوام سر یک مسئله بیایم، همه کسا کمتر پیش بریم، نه که متاسفانه این چیز نشیده شده. خواهش میکنم که ما برادرای عزیز باید ما یک کار بکنیم که همین برنامه مونه یک سالش، نمیدونم 6 ماهش، باید ما یک استراتژی بکنیم و بکشیم و به مردم پیشنهاد بکنیم که مردم ما 6 ماه بعد اگر همین کارها را بکنیم موفق میشیم. به همین خاطر مردم هم میبینه که اگر دوران مردم میپیونده با ما، همون با همون سخیمه بگیم که ما رفته شدیم، دیگه بگیم که انقلاب هم نزدیک میشه. وقتی که ما برنامه‌مون زیادمون پیشنهاد میکنیم برای مردم میگن تنها اینا صحبت میکنن خلاص. من میگم برادر عزیز، برنامه هست، تنها مردم نیست. مردم باشه برنامه تیارن میرن سر کار، نه که همون نفر نیست. من یکم زیاد بگم دیگه همون حزب‌ها یا حرکت‌ها یا گروه‌ها را میگفتم که اینا شما هیچ کار نمیکنید. نه که من فهمیده هستم وقتی که شما برادر عزیز، کسانی که ما را میبینی، میاید از جای من نشینی، بگم این طرف اوسو نمیبینی، بعد دیگه بگم که در این سوال‌هایی که میتی کو بعد همینا جواب تخدت میگیری، دیگه بعد نمیخوای که یگان چی بگوی، برای که تو خودت دیده شدی که چی گپه. اگر همینجا من ببینم که 10,000 آدم خطی من صحبت میکنم، من زچ میدونم که خطی محمد اقبال 20,000 صحبت میکنم، یا خطی اشورف، یا که خطی نمیدونم نهضتی ها. وقتی که میبینی که در اینجا خطی من مثال 10-15 نفر صحبت میکنه، از نشه خطی 50-100 نفر صحبت میکنه. اگر خطی من 50 نفر صحبت بکنه، از نشه خطی 200 کس صحبت میکنه. زیاد نیست. به همین خاطر ما خواهش میکنیم که دستگیری بکنین، بیاین صحبت بکنیم، بیاین سر یک مسئله بیاین بریم یگان کار بکنیم. اگر همینطور خاموش میستین باور بکنید وقت میگذره، بعد رستم، بعد احمالی رستم یا بعد رستم همینطور شاهایش دولت شاهی میکنن، تمام دیگه من شما دیگه نمی گفتن میگیریم خلاص. تازی وقتی سرنگون کردن رژیم رحمان و باور بکنید همه بنده، همین گپ چند باشید میگیم برادر عزیز نگاه کده، همه بنده. اگر ما مردم بخیزیم برادرم، من خارج میشم، زیاد وقت ندارم چون برام باید برم کار میره و الان نیم ساعت میشه، زیادتر در اینجا شدیم، مشکلات اینترنت من. شما دیگه به هر صورت برنامه دارین طولانی تر میرین، من دیگه زیاد وقتتون نمیگیرم، فقط همینقدر چند دقیقه خواستم صحبت کنم. خب در اون موضوع صحبت داشتیم، خواستم در اون چند نقطه ذکر کنم، ولی به هر صورت دیگه وقت کوتاه است، خارج میشم. ان شاء الله که در برنامه بعدی حتما میدونیم صحبت میکنیم. و یک بار از تمام برادران خواهش میکنیم که هر اشخاصی که در همینجا در پخش‌های مستقیم یا نسبت یک مبارز، یک مجاهد حرفای بد میزنند، لطفاً در برنامه‌های دیگری و در پخش‌های مستقیم دیگری از آنها پذیرفته نشود و همین طریق قطعی ما اتحاد سرجم میشویم و هیچ گونه بدبینی را نسبت یک دیگر راه نمیدیم. و اگر که غیر آن شد، مطمئن باشید که همین گونه در مقابل شما برنامه و نقشه میکشند و شما را بد میکنند. ما در طول همین 10 ساله تاریخی که ما به خارج اومدیم نشان دادیم که و دیدیم که چگونه بازی میکنه در این میدان. ما هزارها بازی ها را دیدیم، حتی دیدیم که اشخاص اومدن در برای یک حرکت، برای راهبر یک حرکت حرفای بد و قبیح زدن، ولی فردا دیدیم که باز اومد یک نفر دیگه گفت که نه ما ایرا برنامه دارم، من نقشه کشیدم، با نقشه ما کار میکنه، راهش بتین. ولی بود دیدیم که دین بورا بود هم رو غلط کرد و همین انسانی گفت من ایرا آوردم، این با نقشه ماست، برعکس او با نقشه ای کار میکرده است. یعنی همین انسانی که گویا که او را بازی میدارونه، همون بازیگر ایرا بازی میدارونه است. به همین اساس او کسی که یک بار یک کار بد گفت، دشنام کرد، تحقیر کرد، این بار تکرار میکنند و باید اشخاصی را در کنار خود داشت که او آبرو و شان شرف و عزت یک مبارز، یک مجاهد حفظ میکند. من امروز در همین راه مبارزت دیگر نمیدونم که کی را برادر و کی را مجاهد و کی را مبارز بشمارم. مبارز شماریدن و مجاهد شماریدن امروز بعضی ها را باور کن دیگر قهرت میکنه، اسمشون رو بگیری، نمیدونی با کدام راه ها مشغولند، تمام کارهای بد معاشی را میکنند و میگن که من یک مبارز، یک مجاهدم. این گونه راه قطعی نمیشود منتظری اون بود که
برای تو نصرت میشود. نصرت تنها از جانب پروردگار است. برای این نصرت به دست یافتن باید راست بود، راستگو بود، راست قول بود و هدف باید معین مشخص باشه و برای او باید مبارزه بود. و ما امروز اومدیم شیشتیم برای اصلاح این 4 گونه کسایی که در دام این گونه به اسم مبارز افتادن، رفتن بنگی و حنگی شدن و امروز برمدن یکدیگر دشنام کرده گشتن. به همین اساس باید ما و شما دنبال اصلاح یکدیگر باشیم و از بار دیگر خواهش میکنیم که برادران و خواهران گرامی و اگر شما هر کسی نسبت شما هر کاری کرده است بخشیدنی هستید ببخشید، ولی همین اشخاصی که یک مبارز را یا حقارت کرد در پخشان مستقیم من دیدن همون را نمیخوام و شما را هم دیدن همون را نخواهید. من هم نکرده است ولی من دیگران را هم دشنام کرده است، نمیخوام در پخش مستقیمی همین گونه اشخاص را ببینم. یک تاجیک را فریب کرده است، نمیخوام که در برادر مبارزم یک فریبگر یک قلاب ببینم، یک قلاب به اسم مبارز در بر یک مجاهد دیگر ببینم. این غلط است، این اشتباه است، آبرو و شأن شرف خودتون میبرید. یک قلاب امروز میبره در پخش مستقیم برای من ات باید چیکار کنه؟ وعده بتیه، برنامه بتیه، سوال بتیه، فکر کنه، بحث کنه. با اون قلاب چی صحبت کردن؟ با اون فریبگر چی لازمه صحبت کردن؟ با اونم به اسم مخالف. خب بس است دیگر این گونه قلاب ها و دزدها و کسایی که در راه مبارزه لطمه زدن و برنامه پیوست کردن. زنده و سلامت باشین برادر الماس. تنسیت سلامت. تشکر زیاد برادر عزیز. سلام علیکم. زنده باشین. خب برادران گرامی قدر، اینجا چند نفرها هستن، خواهش میکنیم برادرها ما را تای چند نفر تماشا داره، خواهش میکنیم برادر تای 250 نفر، خواهش میکنیم برادرای عزیز که لایکاتون رو بگذاره برادرای عزیز، به طرف نباشه. خب اینجا چند نفر دیگه است، قبول میکنیم برادرای عزیز. 7 پلوس 70 بعد عثمان همیشه وقت نامتون رو بگیریم برادرای عزیز بگیم که صحبت بکنید. خب 7 پلوس 70. سلام علیکم برادر الماس. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. امال برادر عبیدالله گفت کو کدم مخالفا را حقارت منکو، کدم مخالفا را حقارت منا. پروردگار هم در دنیا روش از سیاه کنه هم در آخرت. بله. پروردگار برای امام علی میگوی برادر الماس برای طلبه او زمین طلبه تاجیکستان همش جمع کن، همش جمع کن، اقلاش بیار دایا طلبه مونشکو هم فقط پیشوا. برای چی؟ برای که همه معلمای خوب مهاجر کرد، همه معلمای خوب مهاجر کرد. ایاش معلم شدن کو همش چاپلوسای رحمان خان. از کدمه بود برمد خطا گفت که ادبی گپ زن. 33 سالشی رحمان ادبی گپ زن نمیتونه. بله. که رحمان ادبی گپ زد بعد ایمان طلب. وای کرد وای شی. برادر الماس یگان چاپلوس باشد قبول ممکن که درماده نتونسته سن. شید گپ نیست برادر عزیز، همینجا بمونه انشالله که یگان کس اومد انشالله که صحبت میکنه. دیگه یک برادر دیگه بود بگیم که اونم برآمد. خیرت همین چاپلوس رو فهمیدن. برادر عزیز نگاه بکنه که ما را 280 نفر تماشا داره، ما 80 دانه لایک نداریم. باور بکنید برادر عزیز، بگذاره لایکاتون سبب زیاد شدن بینندگان بگرده، مردم بیای اینجا صحبت بکنید. غیر صورت بگیم که ما همین چند ساعت اینجا میمونیم، 2 ساعت و 1.5 ساعت. اگر بگیم که یگان نفر پیدا نشه ما هم 2 ساعت صحبت میکنیم خلاص. اگر مردم باشه، اگر ما 200 دانه لایک بگیریم، اگر مردم بیان صحبت بکنن، من آماده ام که اینجا ساعت ها بشینم، مردم قبول بکنم، فکر نظر مردم بگیریم و بگیم که صحبت بکنیم. و همین خاطر برادر عزیز به طرف نباشه، لایکاتون رو بگذاره، بگیم لینک در زیر نوار گذاشتگی ای بیای صحبت بکنیم. واقعا هم نگاه بکنید که ما امروز باید مخالفین خطا نکنیم. باور بکنید این یک کاری خطاگی است که مثال
جمشید یک نفر از زنگ میزنه که بگیم 4 تا گوسفند بکش من پسولم یا که کنسولگری تاجیکستانم، این پگه همو مردک چخه من باور بکنه یا که دیگر مخالفه، برای که جمشید مخالف چه گفتگیه، چخه اون نفر به ما اعتماد بکنه و ما را دستگیری بکنه دبر ما بیایه بسته. میگه اینا همش همون بگیم که یک اکتیور بدیانه، یک بگیم که حق خر بدیانه، این همین خیلی قبول میکنه و همین خاطر باید ما این چیزها را راه ندیم، باید ما این کارها را خودمون نکنیم، این چیزها محکوم باید بکنیم. نباید که این انسان ها باید در برنامه ها براینا بگیم که صحبت بکنن. من امروز خواستم که درباره هر دمی انسان صحبت کنم، بیان صحبت بکنیم، متاسفانه اینا نمیآیند صحبت نمیکنن. من از همینجا بازم یه بار دیگه میگم، اگر یگان پریتنزیا میکنه شما کو بوی داده بگیم که نتونسته دکازات کرده، اگر یگان با پریتنزیا میکنه یگان کار با میکنه، من اولی زیاله نیمه نگرفتم. اگر شما خاموش میشه میره، من مردکم، من نمیخوام که با شما یگان بدی بکنم، نه که من میتونم کرده، هیچ دانسته بگیره که من 100% میتونم کرده، برای که شما نتونسته او دشنامه ها و تحقیرها و اگراژات های شما در دست من هست، من پیشنهادم کردگیم. من گفتن که تو چیکار میکنی؟ ما تو یک مدت خاموش میستیم، اگر یگان کار نکردن من مردکم میرم قفای زندگی. نه که اگر ببینم که با یگان پریتنزیا میکنی، این روز 21 موسی یگان پریتنزیا میکنی، بعد ببینی کارم ایداف کار رنگی دیگه میگیره، من پیشکیم بعد با میگم تو که من چیکارتون میتونم کرده. و همین خاطر من نمیخوام که یک بیگان نفر بدی بکنم، برای که من یگان چشمو پیدا نکردم، من تنها شبهه کردگیم در شما. من اگر تلفن شما در دستی من میبود، اگر من یگان چشمو میافتم، اگر من یگان چیوای میکردم، کار رنگی دیگه میگیرید، لیکن من یگان چی نیافتم. و همین خاطر اگر بخوای برای کینو بکنه بگرده یگان مشکلی نداره، نه که همین روز شما وقت داشته که می اومده صحبت میکرده، غیر این صورت شما بگیم که در برنامه های من به مثل بگیم اسدالله علی اسفندیار یا که دیگر نفرها شما هم بگیم که در همون لیستی سیاه میغلطه که دیگر شما نمیتونید بیاید در برنامه ها صحبت بکنید. به همین خاطر برادرای عزیز به طرف نباشه، ما را 270 نفر تماشا داره، ما بگیم که 70 دانه لایک شید. برادرای عزیز به طرف نباشه، لایکاتون رو بگذاره، ویدیو را پدیلید بکنه با یار و دوستاتون، نگاه بکنید که چند خبرها بگیم که به من رسید از یک خبر از بگیم که شهر دوشنبه ناحیه سینا، مکتب رقم 56، معلمش ستار و پروینه میگوید که من زدگیم حکمت پلا بیاره، مردم داره مجبور میکنه، میگه که سوم بیاره 100 سومانی طلبه ها را، میگه من زدگیم لبویشه. گپ اگر همین گپ خطا باشه بیاید دکازات بکنه که من دکازات میکنم که من دروغ نگفتم، من نفرها دارم، زپس هاش دارن، من نمیخوام اینجا بگذارم. راست من میگم که سری راه همین انسان ها بگیره که بگیم مکتب ها طلبه ها را مجبور نکنه سوم نگیره، که این در دوشنبه من ناحیه خودمون نگفته شدم، ناحیه خودمون هم میگم ولی بعدتر. خب بگیم که مردم چیکار میکنن؟ مردم ها در طرف های موزی اسفال کردن ده ها بگیم شهرهای ما را شهرتوز قبادیان بشکند، همین جاده مسابقه رفته است بین ده ها تا در ده کرد، باید ما را منقل بکنیم. متاسفانه سومشون نرسیده سوده است، میان در یکاترینبورگ، در کازان، در مسکو، در سنت پترزبورگ دارن این مردم سوم جدا بگیم که طلب دارن، 50,000 روسی باید
خواهی نخواهی باید بتی. برای چی؟ برای آبادی ده، آبادی وطن. من در یک چی حیران میشم برادرای عزیز. ما دولت داریم، حکومت داریم، برای این چیزها ای بودجه سوم جدا میشود. بگیم که برای چی شما این چیزا رو میکنید؟ شما یک کپرک بسازه، یا آب بزنه، یا جا آب نداشتگی جا ده، یک نمیدونم کلادش بکنه، یک کچلکه بزنه. این چیزا یکم کس شما را بگیم که من نمیکنم. نه که یک دهه را، یک رایون اسفال کردن این کاری شما نیست برادرای عزیز. ما چند بارها برآمدیم گفتیم برادرای عزیز که شما 50,000 نه اگر 10,000 روبلی بتین باور بکنید همه همین چیزا شما آزاد میشین. دیگه شما بگیم که نه کوچه اسفال میکنین، نه سیمی سویت میکشین، نمیدونم استالبا، نه ترانسفورماتور، نه نمیدونم مکتون، نه در مکتب ها شما را ظلم تو نمیکنن. ما مکتب های میسازیم که خراک های کودکای شما بپل میشود. کودک از سحر تا بگاه میخونه. این خیلی که ما در دیگر دولت ها کودک ها رو در قدای کوچه نمیبینیم. اگر در کوچه های تاجیکستان بعد ساعت 12 تا ساعت 6 بگاه اگر در کوچه های شهر دهات ها بگردید، کودک ها بریدگی هستند. کودک از حد کوچه هیچ یاد نمیگیره. کودک باید در مکتب باشه. کودک باید مکتبی درست تعلیم بگیره در مکتب. ما این چیزها رو میخوایم برای شما بکنیم برادرای عزیز. شما 50,000 حکمت رحمان فهمیتی با هر ماه بگیم برای کودکاتون 50 100 میتی سوید نداره، لبای ظلم ابدوران بالاتون میکنن، گپ زدن نمیتونه، آزادی نداره. همه همین چیزها برای شما آزادی میشوه. ما همین چیزها برای شما همین میخوایم برادرای عزیز. دیگه خیلی نه که ما بیایم ای رحمان شما را بدتر بکنیم. ولی رحمانوف میاد نمیدونم چند طرفدارش میگن که این مخالفان میآیند اگر حکومت به دست مخالفان بغلطه امروزه بعد میشه تا اونها سر میکنن. گپ بین برای که اینا گیشنه بدن ولی سر نکرده. ما سریم الحمدلله. ما را شیمه کستومون ای خودمونه نه طلبیدیم، خریدیم، مهنت کردیم بگیم که خریدیم. ایگان یارو جورمون ایگان نفر نمیدونم شیمه کستوم کرتمونه نگرفتیم. شما دیده که رحمانوف تا یک موزه لوی خیلی تا یک جمعه به قسم سر قدرت اومدگی بود. گفت یا اکای تراکتوریست دارم دیگه هیچ که ندارم. امروز یک تاجیکستان ضبط کرده هیچ که نداشتگی آدم. برای که در این طول 30 و چند سال نبیرهاش کلام شدن، فرزنداش یک طرف، نبیرهاش پارلمان در دست همینها. نفرهایی که کلیدی هستند از عائله هستند. دیگه نفر تصمیم گرفتن نمیتونه. به همین خاطر باید ما یک کاری کنیم که تاجیکستان عائلوی نباشه. تاجیکستان مردمی باشه. در پارلمان هر روز رودرونک باشه، جنگ یک به یک. در پارلمان ما شما دیگه دیگه که تشکیل با او شپید نمیتونه چه گپی برآمدن رازبور کردن. شما دیگه دم طول 33 سال دیده یا خیلی. برای که اونا کیسگی هم. اونا کیسگی رحمانوف خیلی که بخواه همون خیلی تمام اوکی همه جقن میروند. یک با مخالفان در عرصه بین المللی نشان میتین که تاجیکستان حزبای مخالف در داخل داره. ما کم 4 نفریم در اروپا که نمیدونم در جایی که رحمانوف میبینم اورا. به همین خاطر برادرای عزیز ما میگیم که دستگیری بکنین ما را، بیایید در بر ما باشین، بیایید کاری بکنیم. همه کسا به تنهایی کارها نمیشوند. مردم اگر بخیزه من میگم که حاضر دست روسیه هم بند است، دست ایران هم بند است، دست نمیدونم اسرائیل هم بند است، دست امریکاش هم بند است. برای ما سلاح نمیگیریم بازی رحمانوف بجنگیم برادرای عزیز. ما یک انقلاب مردمی میکنیم. ما تیر توپ نمیگیریم که روسیه بگیم که تاجیکستان کمک بکنه و که نمیدونم ایران کمکش بکنه، افغانستان، ازبکستان اونجا کمکش بکنه که بگیم یا دولت دیگه اومده و بگیم که در تاجیکستان یگان دیگرگونی میخواه. ما مردم خودمون میخوایم که همین رژیم نباشه، یک کسی دیگر باشه. بگذار مردم همون
داخل تاجیکستان انتخاب بکنه یک نفره. اینا من مبارزه ببرم، سرجم بشیم، رحمانوف یک طرفه بکنیم. من آماده ام که همه آزادی بگذارم که مردم انتخاب بکنن، کسی هم میخواه بگذار من انتخاب نکنم. من در این چیز راضی ام که بگذار مردم من قبول نکنن، نه که همین رژیم ایبان برای یک رژیم دیگر بیاید. وقتی که یک رژیم 30 سال میسته، یک پروفسور گفته بود، یادم برآمد که نامش چی بود، میگه که حکومت ها به مثل پامپرس هستند، باید اونو را تز علش باید کرد، غیر این صورت بو میگیره. واقعا هم همین خیلی هست. رحمانوف در طول 30 و چند سال داره حکومت میکنه. یگان پیشرفتی در تاجیکستان نیست، یگان زواد، فابریک، یک سویتی که سطح زندگی مردم ما هم در یک اورونی پسته. باور بکنیم ما در سرید آسیا همه معاش کم میگیریم، اینترنت مون پسته و همه چیزمون ضعیفه. که ما در زمین مونم، در بگیم که در اهالی مونم بعضی هاشون کلانتره، مثل ترکمنستان یا که قرقیزستان ما کلانتره. شما تماشا بکنید که ما نتونستک، رحمانوف نتونست که بگیم که لااقل یک کاری خوب میکرد، میگه که من پارتنر استراتژیم در روسیه، لااقل پتن ایبین نبود یا که مشکلی مردم آسان میکرد. لااقل در تاجیکستان جای کار پیدا نکردی، بگیم که در روسیه دستگیری میکردی مهاجرا را. نه که امروز ها میبینیم مهاجرا لطکوب میشوند، مهاجرا را دپورت میکنن، دارن مردم زیادش در تاجیکستانند و بگیم که و بیکاری موندگی هستند. باور بکنه این فایده اصلا برای ما مخالفین که مردمی مهاجر دپورت بشوند بروند. باور بکنه اونا خودشون میفهمن وقتی که تاجیکستان میروند، اونا خودشون میبینن، میفهمن در اینجا که ما را تماشا کردن، ما را دیدن. بگیم که اونها خودشون میفهمن که بگیم مخالفا در اروپا، در بگیم که در روسیه گفتن که این همین خیلی ظلم های یکم باور نمیکردن. بس بگیم که برفتن، بگیم تاجیکستان رفتن دیدن بیکاری و به سویتی و به این چیزا را، دیگه خودش اتوماتیک او آدم مخالف میشه، دیگه یگان چیز دیگر نه. خب اینجا یک برادر عزیز، خب سلام علیکم. سلام علیکم بابای البته برادر عزیز، سلامتی خوب، تشکر. صحبت گپ زن من گوش میکنم، گپات تمام کن. برادر عزیز اینجا دامن یک بگیم که آواز تا نفهمیدم. میگم سلامتی ها چه آواز من هست؟ نه آواز دومد. سلامتی ها چه خوب هستی، تینج هستی. صحبت تمام کن بعد صحبت میکنیم. گپ زن. نه من صحبت تمام کردم، بعد شما را قبول کردم. بفرمایید. موضوع چی؟ موضوع درباره همین دو نفر که ما خواهش داریم همه مخالفا که همین دو نفر قبول نکنن در برنامه هاشون، برای که این نفرها فتنه انداختن در بین مردم نسبت برادرای مخالفشون. نسبت من خودم زیولینی نوشتن در آلمان، یک با من آدمی بگیم قاچاقبر بودم، یک با من جمشید زدم و تلفنش گرفتم. همین چیزها من گفتم در پیش بگیم پروکرور که من آمادم در نزد قانون جواب بدم اگر دلیل باشه که من زده باشم، من تلفنش گرفته باشم، یگان کار کردم. این آدم گفتم تنها این آدم من اخورت کرد، من پیش اومدم خواستم قضیه صحبت بکنم. ما 3-4 نفر گفتم اومده بودیم در ماشین، یک ماشین من جورم گرفت برفت، ما در اونجا ماندیم خواستیم قضیه صحبت بکنیم. همین خلاکی خودش بتون خیس کینو کرد، مقصد که بیاد کذا بکنه من آماده‌ام جواب بدم. اون نفر یک کسی من قطعی اویله من گفتم من هیچگاه قانون شکنی
نخواهم کرد، برای که من پرنسپ دارم. و یک آدمی که یک نفره اون اگر دپورت کنن یک دولت اروپایی دیگر یا که یک جای دیگر میروه، من با این پرنسپم بیجا میرم. اگر یگان جنایت کنم من آخه میگیرن میبرن اسی رحمانوف میتین میگن جنایتکار دست بگیرش. و همین خاطر من این چیزها خیلی منم میزنن من نمیزنم، همین خیلکیه. من هموالی تو گوش کن. اینم جدا من حجت هم دارم. اخیران بور اینم 20 اخیران بور اینم جدا هست 4 یا 5 مارس خطا نکنم همین سال خودش 2 بار سفید کردم من. فهمیده همین سال فقط 2025 حجت هست. نه اینا هم مینویسد نه همه تاجیک است. من راستی گپ میگم الماس اگر خوین جز من نشون میدم نه تو غوری هم خیلی بگی همین برای جان روی میکنم واتساپ رو در روی میکنم میخونید تمام. نه همه تاجیک است توجیه همه دا какой هست انسانایی که اینترسی اون طرف به کار میکنن برای مینوسای مخالف یافته افتاندن به حرکت میکنن. این 7 سال شد من اینم که پولی کاغذ در کار باشم میتیم هم گاگا بیام پرابلم من همه جا باید. لیکن باید همه که توجیه است یک معامله کردن در کار. فکری من فکری شخصی من برد فهمیدی همچون انسان من میگم همه توجیک است در اینترس اپریدیلونی ویو با کار میکند برای اون که ویو نسبت شاید یگان چی دارد. من هم خودم سیستم کار کردی اپریدیلونی کمپروند میکنی آدم بعد استفاده میبری فهمیدی یا اپریدیلونی چیزایی میکنی شتاب همه کارهای تشکیل کند برای اون که 16 نمودی فعالیت اپراتیوی جستجویی قانون درباره فعالیت اپراتیوی جستجویی میدارایی مینویسی گوگل با قانون درباره فعالیت اپراتیوی جستجویی اخوتر نبرو 16 همش میخونی 16 همش تشکیل انامخ چیزایی که اداره شونده فهمیدی میتیان سپاریش همه خیلی میکنن چی با مینویسن سیاه میکنن. من تو با میگم برای آن مینویسن سیاه میکنن که تو دا سفید کنیم قیدی همین چی به میمونی قیدی همین اروپا با فهمیدی اینجا به وجه دیپلماتو هست پشت اینو با فهمیدی دیپلماتو که هست همه خیلی کار رو میکند که تو به اپشتی آدم نویسد آدم دا تو سفید میکنی تو مراجعت کردی سنجش بود دکزت کردن نتونست نوعی با سودبنی سیستم همشه با پیشنهاد کردن دکو فهمیدی نو کیسی توی برای پناهندگی دیرتر گرفتن چیکار میکنن تینود میکنن فهمیدی رزینکا برای اساس برای همین کار این چیزای تشکیل میکنن نه که اساس گیریگر. من 7 سال شد مبارزه میبرم من پناهندگی همینایی هم این روز بین المللی امروز دین پناهندگی روز بین المللی گریزه و من قواعد همینایی هم همشه شبیدگی من با درکار نه من پادزشیتی اون قرار دارم. لیکن همه توجیک است یک خیلی شیشته صحبت کردن در کار که باید دیسکوسیا باشد. خیلی فهمیدون من دیدم همونه مثال برنامه محمد اقبالی هم در اومد حقارت کردگی دشنام کردگی تماشا کردگی من راستی گپ میگم همه تماشا کردگی خلاصی شخصا من که باید دیسکوسیا باشد. دیسکوسیا میدونیم بحث نه آن چیزایی که بین یکدیگر هست در الهیدگی یکدیگر کتی صحبت کردن در کار شیشتن در کار گپی خامنه هایکو راستی گپ یگان مخالفی نه بلاروس نه روس نه نمیدونم یگان کس رنگی ما نیست سگ پیشن میفهمید تو من راستی گپ میگم من همش که رفیق هستیم علاقه دارم کو میگوید که همونو او همینو بفهمم نه اینو برای چی میکند برای آنکه میدان بر من تو بچه دهقان بچه‌ای که خدا یاد گرفتی در آمدی تشکیل کردی میدان تشکیل کردی یعنی برآمد کردی همه خیلی انسانا نبرو نه میبرو من میگم این چیزا میبرو دلچه بسیار میشه تو خیرینگم آدمای عادی بسیار میشه همه خیلی است. لیکن باید بحث باشد نه بلکه جنگ سیاه کردن اون وقتی که سیاه میکند کسی که رفته مینویسد ویش به میبروی الهیدگی با خودم با میبروی من تو میفهمونم که چی خیل کرد اینویا فهمیدی چی خیل کرد اگر همینو خواهد قانونیش هم میگم اینو میداند که من در تکو استپنی بخواد من یکم گاگم من دادم امام علی رحمان اینم این رستم اینم این عمر رفت ایده یعنی توخیر سون لیوی ایدهش دوزید
همونا با من بین المللی سودی بین المللی اوید به ایده های شخصی هست فهمیدی همونجا به دادم باور کن ما دیوانه میکنیم و کمانده من قطعی لیکن اینا باید مناسبت کرد یک دیگر چه فهمیدی فکری من برات این و یا تاجیکستان باید همین فوتبال دو تا کمانده های برات فهمیدی یک طرف رونالدو یک طرف مسی فهمیدی همین یک طرف طرفدار مسی یک طرف طرفدار رونالدو پوست طرفدار حکومت باشد پوست طرفدار مخالف باشد نو مبارزه باید صحبت دیسکوسیا یعنی که گپ زدن دیپلماتیا باید قاعده کی باشد شخصیت به چقه شدن نکنه فکت کتی قب اساس کتی قب هجوم کن من هر کسی که من وینوات کرگی ناسنامانی فکت مو کرگی فکت حجت کاغذ کتی تو عرصه بین‌المللی تو همون گاگایا همش کاغذ کتی یگان تا به کاغذ من گپ زدگی نه لیکن همینو یا باید یک دیگر کتی صحبت کنیم چه فهمیدی فکری من برات نه ما صحبت کردیم بگیم که به یک خلاصه اومدیم که دیگر بگیم که در میدان بگیم همدیگر یگان چیز نگیم منم یگان نفر یگان چیز نمیگم به یگان نفر اگر مشکلی داشته باشم زنگ میزنم صحبت میکنم من اینجا مینوسی مخالفا را در چی میبینم ما باید یک اتحاده باشیم نفرهایی که برنامه میکنیم مثال به مثل خودت به مثل من به مثل برادر محمد اقبال اشورف سلمان دیگر نفرها باید ما یک گروه داشته باشیم که باید چه خیلی صحبت کرد چی باید گفت چی را باید نگفت بازی برادر عزیز من یک چیزا میگم یک نفر میبره میگه که تو همجا خطا کردی برادر عزیز ما وقتی که هممون هدف ما رحمانوف است باید یک کاری بکنیم که مثال من خطا سیاه نکنم بگیم اشوروف سیاه نکنم یک کسی دیگر یا که شما من نه خیلی نکنه باید ما سر یک مسئله بیاییم یک صحبت بکنیم که ما باید همدیگر اگر پرابلم داریم بیا در پشت پرده رنگی بگیم سگ پشک میزنیم نه که در میدان نه که بگیم که مردم دلش بمونه دل مردم زیاد دل مردم موندگیه برای چی برای که جمشید یکم در بین ما بود می اومد هیوهوی میکرد گپ میزد بگیم همون به همون لهجه خودش صحبت میکرد این مردم ما رو همون لهجه میخواه برای که همون کوچگی صحبت کردن و همون وعتر همون بگیم این مردم ما رو پیسنده بازی جمشید بگیم که ما بگیم که میگم که جمشید در ما نباشه بگیم که مردم هم داره بگیم طرفدار داره جمشید با خودش با طرفدار داره بعد مثال ما وقتی که بین خودمون نمیخوادی نیدرازومنیو میشوه اگر ما مشکلی داریم بیا پشت پرده سر یک پیاله چای بشینیم صحبت بکنیم نباید این کارها در افیر برویند کارهای عائلوی کارهای شخصی من این چیزا محکوم میکنم باید این چیزا در پشت پرده صحبت کرد سر یک مسئله اومد خلاص برفت این خیلی که در برنامه‌های سیاسی ما میایم در بگیم خانوادگی بعض میرسیم این کار خیلی کلی غلط است درست من یگان سیاستمدار نبودم یگان پشتی من سیاستمدار نبود من درست ناعدالتی را دیدم اومدم میشی زیباشم میشی نگاه کده برادر عزیز بعد با نفرها هم اینجا هستن که میگن که تو یک بگیم دهخانی بره دهخانی طبقه برادر عزیز نه اهمیت نداره نگاه کنه که اگر ما مردم هر یک کدوم شما خودتون پس نگیرین ما دیدیم که آدمایی که باسواد بگیم که یک کار میتونستگی میکردگی نکرده شدیم و همین خاطر نباید خاموشی من یک کس بیستم که یک نفر یگان کار میکنه دیدی که نمیکنه برادر عزیز خودت میخیزی میگو که نه من همین کار رو میکنم بیای سرجم بشم یا ایده پیشنهاد میکنی با مردم قبول کرد میره پیروز میشه میره کار تا میکنی اگر نه دیگه بگیم که توکلت به خدا من همین چیزا میخوام که من آرزوی من چیه برادر عزیز من میخوام که هر نفرایی که استریم میکنن باید ما یک گروه داشته باشیم یک تلگرامی های واتساپی سر یک مسئله ده صحبت بکنیم نه اینکه باید اگر یکان مشکلی داریم همونجا حل بکنیم مشکلیامون ما مخالفا همون نفرایی که میبرن در افیر صحبت میکنن ما مشکلیامون اونجا حل بکنیم در اون واتساپ در اون تلگرام یک جایی که در میدان نبره در یوتیوب در دیگه جا باید ما اونجا مشکلی خودمون حل بکنیم در اینجا برویم اگر در اونجا ما دشمن هم اگر باشیم
وقتی که اینجا میبریم صحبت میکنیم همچون یک مخالف برآمده صحبت کردن در کار، نه اینکه من سرم کله شما موی سر داره شما مسکلاتون کلانه من مسکلام مکرونیای مثال گپ ها باید نباشه. ما باید کاری بکنیم که رحمان فیا طرفه بکنیم، نه اینکه ما یک کاری بکنم تای پوچه ترا بکنم که ترا بغلطم. این چی مبارزه؟ به همین خاطر دعوت همین است. من میخوام که یک همی خلکی بگیم یک اتحاده بسازیم برای این آدمایی که استریم میکنن برای همین ها یک بگیم که یک همی خلکی پیشنهاد دارم که ما سر یک مسئله بیان در همونجا مشکلیمون حل بکنیم، نه اینکه در برنامه ها همین بود. شما فکر نظرتون چیه؟ میخوایی که شما میخوایی که همین چیز باشه که مثال آدمایی که استریم میگذرونن یوتیوب ده یا که سیاستمدارای کلان و مثل موحدین کبیری هم مثال دعوت شود، بعد مثال کی هم دادا جان عطاغلویف یا که شرافالدین گدایف اینا در اونجا دعوت شود، مثال ما خطی اونا سوال جواب بکنیم. مثال ده من میخوام که یک گروه خودمان داشته باشیم آدمایی که استریم میبرن، بعد اون انسان ها ما دعوت بکنیم و بگیم که شما که یک سیاستمدار هستید، شما که بگیم با میفهمید ما را یک چی بگیم که ما خطا نکنیم در این مبارزه. من یگان نفر یگان سویده میتونم که همین گپ بگو یا که همین گپ نگو یا که همین کار بکنی یا که نکن. من اگر یگان چیزای برادر محمد اقبال گاه میپرسم، مثال اون مردکم چنی همو خودش من میگه زیاد نمیگه. به همین خاطر من میخوام که ما همین خلکی اتحاده بسازیم و مبارزه را مثال پیش بریم، مثال فتنه در بین ما نه اندازن، نه یک نفر بگه که فلانیش خیلیه بیسمدانیش خیلیه. ما باید سیلمون رحمانوف باشه، هدفمون رحمانوف باشه خلاص، نه اینکه یک چند نفر را دربارش بمونیم و رحمانوف در اوجا موندگی ما اینجا بین همدیگر داریم بگیم مبارزه میبریم. این چی مبارزه است؟ به همین خاطر است که دل مردم موندگی باور که یکم 3-5 هزار آدم این برنامه‌های من تماشا میکرد، حاضر باور که 300 400 تا 800 نفر شده دیگه. بگیم که مردم نمیدونم خیلی مشکلی در روسیه ها چیزا مشاهده میکنیم که یوتیوب استاتستیک نشون میده که 30% بیننده های روسیه اند دیگه. بگیم که 60% شاید تاجیکستان، 10% شاید اروپا. به همین خاطر شما چه فکر نظر داره؟ میخوایی که خیلی یا اتحاده همین بگیم که آدمایی که برنامه میبرن همینا بشه یک من هم نگفته برات خب ما یک چیز میگم ما اکون فکت کسی بگم например نگاه کنده همون گوگل با این وحدت اوج امامعلی رحمان فیسبوک با آدماش رکلام میکند کو وحدت ملی کردیم صلح چی آورده من همونجا میدروی همونجا پروتکل هایده например اینا 9 بار خوردگی از سال 95 تا 97 با 3 بار دیگر لیچنا دوکاس خوردگی سید عبدالله نوری با هم کد اوبیست و گناتسید این رسله دونی رفتو همین چیزا هایکو 95 بیان فهمیدین همه جوبا تو منم پیمان تو اینم اصلاحات و رشد میبیاد همین کد لوگو جوبا میبیاد این فکتینگ این از چی به میدروی حساب میکنی خدا فهمیدی دیراجدن رستم دیراجدن آزاده این چیز اوجه رسله دونی برداست اوجه گناتسید. من راست دیگه میگم وقتی که من 5 مارت نویستم 5 مارت 5 اپریل به هیچ نظر نویست فهمیدی چی با این یکی از متدی заблуждение به بردن فهمیدی گمراه کردن میدانی همون گاگا نه اینجا پشتی من به دیگه آدم ها هست که همون سری جنگاشون بود تا آخیرش فهمیدی تا همین روزه نو پروست نمیبیند اینو. لیکن یک تا چیز که همه سترکتوره نو کردن نکن چه فهمیدی همه خطا کرد همه خطا کردیم این چیز فکت کردی این گوگل بهای جنایت درنی گوگل بهای من نمیگم اینا برات میفهمی تو همین گوگل به میداره خودش میشه بروارد دو فهمیدی اما مردم هم اوجه این چیزا میدونن باید تمام سترکتور این سیستم اپوزیسیون که ساختگی همش نو میشد فهمیدی راست دیگه میگم تو میداره همه یک جا میشد این آدمایی که نقل کردی کبیری دو جمعه همه حرمت میکنم نو کسی که خطا کرد و یا
да ман мефаҳмам ман сиёсати нави асри 21 тарбияша хӯрдагӣ ва ё асри пешинаш кати фаҳмидам ва ё ҷое ки инҷа ба нафаҳмидам ин технология ки развитие шудагӣ развитие инам инҷа ба ҳозир любой калимае ки мегӯӣ инҷа на балки фақат канали ту ба меистад ту кӯр мекунӣ ман медонам ки брат ё дигар кас кӯр мекунад ё манам кӯр мекунам не яке ҳаст ки системаҳо меқапад яъне ки таърих история ба мемонад ин чизо фаҳмидӣ анамин следи анамин баъзе ҷиноятое ки бар зидди инсониятае чӣ ба мондагӣ уже Google корпоратсия ман не YouTube корпоратсия ман не брат ман ягон кор кар наметонам ман ҳамин какара метонам ки ҳама бояд якҷо шуд сари хулоса ба омад проблема решат кард ин гапое ки ҳаст баъзеш ин майдона ҷош не чӣ фаҳмидӣ брат фаҳмо вай байни якдигару наснамани факт мегӯем ҳамин худаш медарод худаш мебинад ки куҷо ба факташ ай куҷо ба след мондагӣ равад масол гагаба расследование рафтост ва я заблуждение бурда наметавонад ягон аст барои он ки режими эмомалӣ раҳмон структураи сохтагии эмомалӣ раҳмон умраш гузашт ва я ту мехоҳӣ ино миллионта группировка ташкил карда установид мекунам мегӯяд не ман гуфтагӣ будам якум бор дар ондагӣ гуфтам ё бешумон ё бо шумо всё таки мекунем мо фаҳмидӣ ман ту инам ҷа биам мегӯям ё бо шумо инам ҷа мегӯям ё бо шумо ман 5 сол пеш ҳамин гап гуфтам то дараҷаша мо рафтосем фаҳмидӣ мо просто ки система ба кор кардагӣ кора хеле мисол хизмат карда боша медонӣ хеле чӣ мешӣ сразу 2 сола хизмата тамом намкунӣ ки аввал чӣ мешӣ дух мешӣ баъд дембил мешӣ ҳамаш папарятка мери сразу шагата ёд намегирӣ ку мо папарятка задам рафтосем ҳамаш чӣ дохил биям аксар одами мо дохил ба ай мо мекунем коромоя чӣ бо шумо чӣ бе шумо но мо ман ки мухолифата дидам азоба дидам брат фаҳмидӣ ман гуфтосиам то ҳамин то инамин вақта инамин сол ҳамин сола худаш 3-4 бор покушение ташкил мекунад шапоша афғона масалан рӯй мекунад руса рӯй мекунад любой каса рӯй мекунад бовар кун ғайри занозанӣ ғайр на балки ҳозира барои эмомалӣ ки насамам деле шапидан ҳамин мубориза бурдан эмомалӣ ки ҳам физически ман гуфтагӣ будам яко ҳам физически тайёр шудан дар кор ҳам умственӣ фаҳмидӣ умственӣ ҳам хитрост доштан дар кор фаҳмидӣ ҳам связ доштан дар кор фаҳмидӣ агар ҳамин якта пункташ набошад ку тамом мехӯрад мериҳад бовар кун ман ту ба мегӯям фаҳмидӣ любой самт кати вай дипломатический корпус кати ҳуҷум мекунад дар нимани мухолифо бо одамошай менависад фаҳмидӣ ғайри ин айку спецслужбаҳои агентош кати кор мекунад ғайри ин дигар давлатое ки спецслужбаш кати кор мекунад ва ё шартномаҳо дорад фаҳмидӣ байни худошон ва ё ба заказ мекунад бо ва ё кор мекунад барои ҳамин айку ягона варианте ки мо сохтем аммо та барои чӣ мо сохтем ки мисол бисёр одам худша нишон мо фаҳмидем анализ карда биромадагӣ ҳамаша брат мана ту 2-3 сол шуд ина барнома мебарям брат мана 2-3 сол шуд барнома ку як одам биромад гуфт ки алмаз мана фурӯхт гуфт савоб не нагуфтааст мо анализ мекунем ин чизоя ман ҳақ бое мегӯям брат фаҳмидӣ ё вай шуба вақте ки фурӯх мебурод чӣ ба меқапан фурӯх ман кор кардаги дар ин система ман ба мегӯям шумо манагӯ ман 10 сол дар ношон будам ман пойтахт ба кор кардаги ман дига ҷо ба кор кардаги не любой одами қапидаги пойтахт мебаранд дига ҷо намебаранд фаҳмидӣ любой баъза пойтахт ба ай ман медонам ки чӣ мешад система чӣ сохта шудаги но тошто ки ту гуфтӣ ки ина ҳаминҷа ба ҳукумате шавад ки ҳама бошад ҳам парламенте шавад ки ҳама баҳс кунад на балки ҷанг баҳс кунад бо баъди биромадан рафта айку қурутоб хӯрдан дар кор ина инҷа бози ман чизе гуфтам омадем бо қурутоб шакароб фаҳмидӣ намедонам ош ҳама ба мерасад просто анамун стадия ба гузаштан дар кор на балки қатл сиёкунӣ ягон чи не ин чиз чем хатогии як бегона дига давлат гуфтана ман гӯм хуб ки ин ҳамҷа ман мегӯям ки тоҷикистон ҳар касе ки баъзе ҷиноятое ки инами қат кардам сиё кардани мухолифо ба қӯш буд рости гапа ман мегӯям ҳатто паноҳанда гирифта бошад ҳатто зан гирифта бошад ҳатто шӯ карда бошад ин ҳамҷа ба мегӯям
любой пул мул любой чиз дاشته бاشم شاتگی من سرش میخورم انا مینا دونا من میگیرم من گاگختی میگیرم زیخ نشود ولی نو اینجا با یک تا چیز هایی که جنایت‌های گنسید فهمیدم گنسید قتل عام با کشتگی آدم حکم قتل دارد دیگه روی صدام اویخته بودن کو همونجا میدونی ها فهمیدی حکم قتل دارد زیخ نشو فکر نکن که اینجا پاچیز نه اینجا خویل خورابی نه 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 فهمیدی زیاده از 1.5 میلیون آدم قتل شده اینجا با میفهمی تو فکت کتی همه این رفتگی این زبلوجدی من burada نمیتونم نه امام علی رحمان تو نیست نه آدمای ساختگیش بیاریم به تو نیست همش حجت دارد نه میدونارودنی سیستم هوشکتی تو نیست هیچ کی یردام کردن نمیتونه اینجا برای آن کی چی هست من например نگاه کن من تو یکم میگم امام علی رحمان دینه نگاه کن دینه برات واخد например رفت قایچ کردن چند جای کشو ها например نگاه کن 20 06 26 8 میشه 8 2025 جمع میکنی уже 9 میشه 8 9 17 میشه 17 کدی همون تلفن میداره گیالوکاسیونی کدای کو میدونی آنتنا любой جا داره همون هر یک شهر و ناحیه داره چه های شیراتا دالگاتا ویساتا های میدونی گوگل خطی میدونی وای انمو شاهینه و کداش وای نمیتونم میفهمی تو من میدونم که وای کی و آدمو کی فهمیدی و اوجه تمام شده که کداش کد خودش استفاده نمیبره یا مثال این رفت چی باید واخورد например اینا قزاقستان با واخوری شدن نگاه کن این 16 هم رفت تمام پرزیدنت ها 17 هم رفت اهمیت تو فهمیدی بعد جمع کرده برو فهمیدی کد شاهینه هم میشد نوی تاجیکستان یا مثال G7 شد G7 میدونی امریکا و اروپا همه واخورد ترامپ خطی فهمیدی کانادا با انمون هم بین دوزده هم تا 15 هم شد 12 هم کد انمون شاهینه هم فهمیدی تولد شدگی وای ساعت با این کار میکنه برات این پلانت زمین نمی یک تا سخیمه میمونی کار میکنه همین امام علی هم تولد شده بود من راستش میگم فهمیدی انا همون میمونی آسیا کار میکنه نمانی کار نمیکنه باز نشد اسرائیل و ایران گویدر اونجا با اپریدیلون آدمایی که اپریدیلون آدمایی با تاجیکستان کی میکرد کریشواد میکرد در سیستم ایران میستوده فهمیدن دولت داشت گنرال یا درنی اسرائیل و داشت همون چیکار کاراسیان سوال تازه کاراسیان فهمیدی اول کلیشاشون میخوری بعد خودشون میخوری همه اینا تمام شده که عمرشون نه مردم به میگم که شما بیام میگم که کسی خطا کرد خطاگی از ندونستن فهمیدی انالیز پورا نیست وقتی که تو مردم عادی برآمدی الماس راستی گفتم میگم محیدین کبیری تو با این دیده نمیتونه خلق من تو راست میگم نه محمد اقبال راست یگان کس خفه نشود یا نه حسین یگان کس تو اخب برآمدی اپایان بالای دیدگی میدونی تو تریبونه به اینا ایستادگی فهمیدی همه خیفهم تو اپایان دیدگی میدونی خلق حس میکنی چه فهمیدی اینا حس نمیکند برای انمو خطابی به راه میتید فهمیدی اکثرتش برای خاطر برم دعوت چون میکنم که همه یک بار بیان پایان نگاه بکنم ببینم مثال چی گپای نه تماشا کناسیان ما حس میکنم و یا میدونم تماشا کناسیان اینجا با یگان چی نیست اینجا با تنها خطایی که کلانسالو صادر کرد فهمیدی خطاگی راه دادن جنایتی از پشت بعضی کارو جنایتی بین المللی صادر کردن با حتی همینجا بگشته اینو اروپا همین اهمیت داده که تو همین رسپون دروز میپرتود فهمیدی هر وقت چوتکا جام میکنه میگیره اینا هم خیلی تاکتیکی کارو هم خیلی فهمیدی سیستمش هم خیلی فهمیدی اینا همه چی خوشرو نظارت میکنه بعد میگیره لیکن تاجیکا با من گفتن یعنی که تو که تو گفتی من راضی هستم برات فهمیدی همه باید یک جاشو فکر کرد حل کرد کار انمی کار رو یعنی اینه رحمت الله امروانی میگوید اون جامشد حقورت نسی سلام علیکم و رحمت الله و برکاته علیکم السلام فرما لحشنم نکن همون دویا سلام علیکم و رحمت الله و برکاته و یا طرفی رونالدو تو طرفی میسی نمیدونم یا تو طرفی رونالدو و یا طرفی میسی اوضاع من میاد ماست
салом алейк як бори дига ба кули бародаро тамошобинон ба иҷода акай затло салом алейк як бори дига бародар салом брат хозир тенҷи хеле акай затло бовар ки чанд қабр надида будем некидем хеле хушҳол шидему ами акай затло ами мавзӯи ами ки алмаз дар бораи аму ҷамшеду ки будай ду нафар будай ҷовидон будай ами дами мавзӯъ аму ба гуфтаи шумо ина ба фикри шумо ами ҷамшед қатъи ҷовидон ҳамиҳо корои хуб анҷом доданд то ҳам қарӯза ё ки корои бад манам медонем тиам медонем ин чанд та зрителай ман надидосям чанд ка зрителе ки бошад медонад не ман фаҳмидам худат як мухолиф ҳақиқат фаҳмидӣ вақте одам мухолиф шид ҳатто агар мухолифи баргиш як хато кунад бояд гуфтан дар кори хеле неста ки ман мухолифа баргиста ирама пишти парда хаян амир агар ки ма савол додесам мегӯ ки ҳама медона ох ман ба ҳама чӣ кор дорам ман савола ба худ додам шумо ҳам дами фикр чӣ мавзӯъ дорем ман гуфтам ки ҳама хатогӣ дорад да ту например гӯш кун вай хатогӣ дорад ту хатогӣ надорӣ не ҳамаи мо хатокорем акун шабона хатокори да бугӯй агар хеле бигирӣ то чӣ андоза вақте ки ина бо шумо ина тарҷиба дорем мисола дар чизо бо кор кардагин агар ҳамин ҳолат агар дар шумо мешид ҳамин ду нафара худат мебахшед ё ҳамчун як коргар ҳамчун як мақомот инҷа ба тақдири инсон ҳал мешавад ин майдоноба инсоно риск кара мебурод фаҳмидӣ лично ман ҳама чиз гум кардаги зан ҳеҷ чӣ мондагиш немам ба барои ҳамун шақида рафтан мегирам ман фарқ надорад касе ҳаст фаҳмидӣ то ҳамун сатҳи байналмилалишам гагаш ҳама ҷошба зада бояд мерам аснова лекин касе ки одам ин ҳолат ба водор мекунад ҳамин ҳолат ба ситуатсияда меафтонад ҳамун позитсияҳо кати ва ё хатои конкретни мекунад с одной стороны но ту якта чиза фаҳм инҷа ба ду тараф айда ду тараф бояд хуши бифаҳмад тарафи эмомалӣ раҳмон тарафи мухолифона рост мухолиф ана кун ин тараф ҳаракат мекунад ки очко хол занад ин тараф мехоҳад ки очко хол занад яъне политический хол кор кунад ана мехе коро кати фаҳмидӣ ҷудоӣ андохтан ҳар метод кати ҳар роҳ кати байни мухолиф бияд лекин бояд баҳс байни мо бошад баҳса медонӣ ҷанг не баҳс фаҳмидӣ да сиё кард брат гӯш кун мана намедонам 50-100 бор навистагӣ аболам бовар кун қоғозҳои роӣ мекунам фаҳмидӣ тамоми дунё ба ҳай лекин ман сафед кардагӣ лекин бо гашта ҳайку ҳамун инстансияи дакоришро додагӣ вақте ки инстансияи дакориш метӣ анам тогагаи мавҷе додагӣ ҳар касе ки навистагӣ бояд донад ки тогагаи номат ҳаст рости гапа мегӯям ман хуширо кор мекунам ман юрист ки ҳастам далела ҷамъ мекунам сафед мекунам мана олмона ҳудудаш ба гага олмон неку баъд вақте ки сафед кардӣ гага бобо метӣ фаҳмидӣ инстансия ки метӣ мери ранге ки суди ноҳия суди шаҳр суди вилоят баъд суди ҷумҳурӣ ҳайку ё шӯъбаи корҳои дохила менависӣ вилоят менависӣ баъд ҷумҳурӣ менависӣ фаҳмидӣ анами стадия кати ҳуҷум кара рафтан нагирӣ ва ягон но ҷанг кардам мани майдон ба раҳматулло дуруст нест фикри ман фаҳмидӣ ҷанг бояд ҳуҷҷат ки бошад ин давлатҳо ман шумо мегӯям ин давлатҳо зӯри ту я ақли ту не нигоҳ намекунад инҷа ба ҳуҷҷат ақл дониш фаҳмидтон дига ҳеҷ чи дига на пул рол бозӣ мекунад рости гапа ман мегӯям на пул рол бозӣ мекунад на тағон на шинос на ягон например мақомоти унҷа мақомоти инҷа ки ҳамкорӣ мекунад мана ҷер мезанад мақомоти ҳаминҷа ки ҳамкорӣ мекунад мана ҷер мезанад манам кор кардаги система изад мегӯ анахел пушти инами одам ҳамихел истодагӣ акай затло мебахшӣ ака бовар кун ман хита дига хеле савол додам шумо хелсен дига хеле мо ами ман тозира саволи хма нагиртам ака ҳами дами мавзӯи ма акаҷон кун нисбати ҳамо чӣ гуфтани мо фақат амира мехомоз дига ба гага ба ё мо саркор надорем мо фақат дар бораи мавзӯе ки ту гуфтӣ тошто ки ваё туя сиё кард ман гуфтам хато да но тошто ки туям определённый ҷо ба ваёя определённый атака мекунӣ мисол ино умрӯз як барнома ҳамун маҳмад иқбол буда даромадӣ
ما مثال میبیاریم مثال در آمده المازم در آمد درش من نمیگم چی شد چی نشد خدا میدونیم من میدونم همه میدونم زریتیلو هم میدونم تو این میدان سراسیمگی نیست میدان عقل است فهمیدی دیگه این میدان با یگان کس همه باید داند زوری لوبای کس اینم میگه ناتو پیشتر باشد لوبای کس میگم من جو اینم دعوتی ناتو من قرار دارم زورت نمیرسد این میدان صاحب دارد من شما میگم چیخه جنگ همون 92 89 صاحب داشت دنیا صاحب دارد این همینجا هم صاحب دارد همه چی همین زفیکسی رو باید میشد فهمیدی راستی که من میگم توش توکی و یا خطا کرد ده توی هم اپریدیلون جو خطا کرد ده لیکن این بحثا باید بین یکدیگر حل شود میفهمی تو در میدان خیلی جونه در گوجا با خطا کرد یک کس باید فکت کتی گپ زد وقتی که بی فکت روزی گپ میزنی همه خیل کرد این همه خیل کرد این همه خیل کرد نمیشه وقتی که من برنامه میکنم من نپریمیر اپریدیلون آدم وقتی که فکت کتی پیشنهاد کردم همینجا با نویس همون آدم من راستی گپ میگم برنامه وقتی که من رفتم ستته های همینو همون کانستیتوسی آلمان گرونگزت ستته ارتیکلی 5 میگوید که فهمید فرایهایت سپریشن یعنی که اشکار فکت کتی گپ زدن اساس کتی دلیل کتی فهمیدی وقتی که حجت هست حجت دولت اروپا هست دولت تاجیکستان نه و کاغذهای تاجیکستان اینجا راه نمیره شما فهمیدی دولت همینجا حجتاش هست تو اونجا میبوری اتوماتیکی لوبای انسان سبا وقتی که من بوریدم و یا درش دوامش به دوام نداد بازی کردم همه خیلی کنین شما توش تو توی نویستگی بخشش اکای زتلو من را یاد میکنم بعد من میدونم بدتر میتونم یک سال بیس توش تو کی ویا نویستگیش رحمت الله ویا سیو کردنو انا همون پروندهش چیکار کردن پناهنده نگرفتن تمام من اوشکو اینم این فکتش دیگه هیچی نیست اینجا بعد توی هم توش تو که نویستم دا تو سفید کردی نو تو باید دلیل فکتی چیزی که پیشنهاد کنی سفید کردی خودت حجت گرفتی حجت با نپریمیر میگراسیون رو تو پیشنهاد میکنی یا سودبنی اینستانسی با سوید به داده باشی سوید به آلماس تو پیشنهاد میکنی تو اینم که به قانون همینجا کی گام میزنی نو وقتی تو برافتاس وقت تا بوریداس ویا دیدی چی به کار میکنن وقت به کار میکنن انا اونجا بیا رحمت الله هم وقتش بوریدم منم وقتم بو بوی دادگی خیلی همینو که سپور کرد فهمیدی برای همین نه راستی گپ میگم من حتی یوریستیم که تجربی 10 ساله کاریم کردی فهمیدی برای همون شما که این نیوانسای قانونیش نمیفهمیتون شما باید دانیتون که سپور نکنیتون حرکت کنیتون دومت کن فهمیدی فکر کن نفهمیدی پرسیتون برو من میفهمونم قانون همینجا کردی فهمیدی چیکار کردن دکو قانونی وقتی که وای توی همه کرد توی هم باید قانونی هجوم کنی این خیلی برونده این میدانا به گپ زدن بیفایده این میدان به برونده دشنام کردن فهمیدی حقارت کردن و یا سیو کردن برا میدونی چی یعنی که و یا با یک طرف توی مینویسه میدونی چی با میگه که همین من هم خیلی کاروس کرد فهمیدی فهمو تهدید کاروس اسینوسیون کاروس کرد این چیزای باید رحمت الله هم باید فهمد و یا هم فهمد توش تو کی نه انشالله که خاتمه میوای چیزا برادر عزیز دیگه بگیم که من هم امروز خواستم که همون نفرها بیاین اینجا بگیم همدیگر بخشی بکنیم بگیم که هر کس برای پس زندگیش دیگه این کارها تکرار نشود برای دیگرها هم درس بشه که اگر ما مشکلی داریم پشت پرده بیایم ما حل بکنیم این چیزا نه اینکه باید در برنامه ها برویم نمیدونم در جایی که سربیننده است در همون جا اومدن بگیم سال دشنام تحقیر با همه ها رسیدن شد با محمد اقبال هم دشنام کردن و من هم بر رحمت الله هم و دیگر هم میخواد دشنامه ها و تحقیر ها بگیم که به همین نفرها شید مثلا با تهمت هم کردن که بگیم که غالب نه اومدن خدا را شکر میگیم برادر عزیز ما اخیرت خیلی تشکری میکنم جا بار که وقتی ما هم 2.5 ساعت شید خداحافظی میکنیم انشاءالله که یک همون سیستم هم میخوایم بسازیم همونجا دعوت هم میکنیم خواهش میکنیم یک جا بشین همون مصلحت هم میکنیم که شکل‌ها رو باید بکنیم همه کسی هستی تمام گپ نیست مایلی برات سلامت باشی برای ریکو خدا نگهدار سلام علیکم مایلی برات
خب برادران گرامی قدر، یک بار دیگه بگیم که خواهش میکنیم که ما 2.5 ساعت شد برنامه را، خواهش میکنیم که بی‌طرف نباشه برادرای عزیز، لایکاتون رو بمونه تا اینکه بگیم سبب زیاد شدن بینندگان بگرده. برادرای عزیز، ما 280 نفر تماشا داره، متاسفانه 80 دانه لایک نداره. خواهش میکنیم که لایکاتون رو بگذاره. اینجا چند نفر دیگه هست، اینا قبول میکنیم، خفه نشون، با خداحافظی میکنیم. خب ریگری سلام علیکم. سلام علیکم. علیکم سلام و رحمت الله و برکاته. امیدوارم خوب هستی برادر عبدالخلیق. الحمدلله برادر عزیز، بفرمایید. برادر گجا شدی کم نماشیدی خدام. همه جایم کو برنامه درباره هم دو تا هم نوجوان مردم درباره هوایو کردی برنامه برادر. ما خواستم که قدیم اونا بگیم که آخرون دفع صحبت بکنیم، متاسفانه نیومدن. بعد جا کسی بگیرم یک برادر عزیز، باید جا یک زنکم با ظلمش کردگی بدیم، پتستوش کردگی بدیم، و زنک میخواست که اینجا برای صحبت بکنه. متاسفانه امروز بگیم که چی مشکلی داشت است که نتونست در آمده. گفت که در برنامه آینده میام انشالله که صحبت میکنیم، یا که اگر فهمیده باشه که مثلا اونا بدونن که مثلا قطعی او زنک میبره صحبت میکنه، یکان فشارش آوردن، یا که ولی معلوم میشه که او زنک به من نویست که من امروز نمیتونم در بیمارستانم، انشالله که در برنامه آینده خواهیم درباره ایده نفر صحبت کرد. من گفتم همین آخرون برنامه منه. خیلی من گفتم در دیگه وقتا من شما را 5-10 دقیقه میتونم وقتم بتیم که شما فکر نظرتون بگین. خب برادر عزیز بفرما، درباره رحمان بفرما، اینو درباره اینو یگان چی نگو. درباره اینو همو تمام هم مبارزایی که ضد امام علیان، همینو هم شخصا همین جمشید شم دیگه شم خوششونه در سرشون گیرن که چی کار کردن. شما ضد امام علیین چی ایجا سگ پیشک میکنین خطون رنگی یعنی ازور پوشیده گردین تو ویا خیلی کاری خوب نیست. همه ایمو هدف مو باید امام علی شوه، تنها امام علی. ایجا مثال درباره یک دو چوپلس دو احمق دو بانگی گپ زدن فایدهش نیست. اگر که همو زنک یگان جلب داشته باشه، وقتی که برآمد برنامه ده همو زنک خودش گپ زد، تلفن گوشکی با برنامه کردی برآمد، بعد میتونن که جمشید نو اگر مرد باشن یگان ضرر رساندگی باشن حیوان بوری وای نکنن برایم بخشش پرسن. یگان مثال گپی گفته زنک چی گپی دوره گپی میگفتگیشه گپ زنه. هدف ما تنها امام علی لعنتی باشه، ما باید سرجم شه. من اینجا نوشتم چند بار، اینترنت مصربی هم پرتوف چخشید هم نمیدونم چند بار درون برآمدم وای کردم برآوردیم خیلی شد که نتونستم. من اکه ایزاد کتی گپ زنم گفتم نوشتم اینجا دم سبشنده، نمیدونم دیدین ندیدین. سبشنده دیدی من برادر نوشتم کو من گفتم کتی اکه ایزاد گپ زنم. بله برادر عزیز، اوقا سبشنده را اوقا اهمیت نمیتونم داده، برای که وقتی که هم استریم در اومدم همینجا نوشتم که ما اکی ایزاد کتی گپ زنم. اکی ایزاد باید مثال تجربه داره، کورکنی در دولت کور کردگی. این امام علی کیه که او همین یک لعنتی چوپون، از همین یک لعنتی چوپون باید ما ترسیم. همه اکی ایزاد در من گفتنیم که گفت من گوش کرستای اینا آدم داره من میروم اکی ایزاد دوری دا درون اینا من کتیت گپ زدنیم مردک بوری وای من وای ندونم تمام. من شپیدگی میمومالی من وابشه نمیترسم. اکی الماس من وابشه نمیترسم. من نمیگم که من زورم نه که من اهمی جانایی کو نمیترسم. من شپیدگی میماله باید مردم جمع شود تمام. اکی ایزاد که دیگه بزنم تشکیل کردن گیرن باید جمع شویم همون. اکو مهدین کبریه گویم و یک ترمز
аму ҳукумата да аму эмомалии лаънатӣ ду диктаторан хеле кара гаштанд то ҳозира. агар ки Муҳиддин Кабирӣ агар тормӯзӣ намекард миллат ба ин вазъияти бад гирифтор намешид. ин миненаи шахсии ман аст. Муҳиддин Кабирӣ вақте ки барнома мекуна, вақте ки мардум наметурояд. ин ҳами шахсан худд Алмаз бародар, ман иқа гап мезанам, агар ки нашуд ман баҳс мекунам гуфтӣ, мардум пароканда шуд дига бародар. ба ҳам ҳозир ҳамин вақт برادر عزیز نه مردم جمع شده شده من به عمد مخالفان هستم من به عمد مردمم اگر مردم دستگیری بکنن میگم من پیش میرم نه که من خدا شکر میگم که همین نفر با من صحبت میکنن مثلا پیشنهاد میکنن یک چی میگن دستگیری میکنن باور بکنه من یک آدمی که همه آخر اومدگیم در مبارزه بگم که بیننده های من قریب چنین بیننده های همون نفرها همچنین که همون نفرها دستگیری میکنن همون قوم هم دستگیری دارن اگر کم زیاد نیست پروسه اونا تجربه شون زیاده چند سالهای اخیر دارن مبارزه میبرن من یک سال دو سالی اخیر گوش کنده برادر که من تماشا میکنم همون نفرها محمد اقبال دستگیری میکنن یا که اشورف هم یا که دیگرشن به همین خاطر من دلم خسته نیست برادر عزیز پروسه اینا بازم رحمانوف اینا ظلم هاش هم میبینم بازم بگم که ظلم داره من یه باره موتیواسیون میگیرم که значит من در راه حقم که اینا میخوان راه من بستنیه اینا میخوان که دهن من را سکوچ بکنن اینا میخوان که من ای برنامه ها بس کنم برم значит من زلال داشتم برای این رژیم значит من مبارزه میبرم این خیلی نیست که من بس میکنم من انشالله که راست بازی برادرها هر روز بگم برنامه دارن من نمیخوام در روزهای برآمدهای برادرها برام صحبت بکنم اگر نه من میتونم که هر روز برنامه زنده بکنم بگم که مردم جمع بکنم تسته من میتونم این کارا بکنم خیلی جمع برادر لماز من داتی چی گفتنیم تو نگو که انا وای شوایی با من بحث میکنم این گپا واقعی گفتن شرط نیست این کاری خوب نیست یک و دویمش همون انسانایی که با سواد که من شپیدگیم همیشه انسانی که سواد داره سواد چگیره در قفوش بزنه آخی ایجاد نار باری و حرکت کردن نکنه من سواد دارم گفته یک از گپ زنه یک از تلفنش کنه تلفنش نه برداره من شپیدگی نیستم با این احوال امامالی چپا کاره میتونیم وای لعنتی وای خر صفتا نه نمیشود من سواد دارم گفته بعد یک آدمی که مثل کندفهم سوادش کندای گپ زنیش خوب نیست مثل گپش با اوی گپ جمله بندی کردن نمیتونه یکی میخواه که همون رژیم از بین روه مثل یک بسواد بعد میبروه مثلا برنامه دا گپ میزنه مثلا یک آدمی با سواد شدگی مثلا پریمیر نگوی مهدین کبیری و اکای محمد اقبال و دیگه پریمیر رو وارستم هیچ کی دیوال نامکش بوری خودش دا نکشه بعد او خای با سواد خدا دادش علم داده سواد داده و او بخندایو مثال او قد دقت نتیه نه باید آدم خیلی نشوه یک دویمش که همون انسان برادر عزیز همش ساز میشه دویمش آدمی با سوادی که هست ایکو همون سواد چگیره در قفوش زنه اوخی اگر که او قدر با سواد من اگر چنین نیمی اکای همون محترم مهدین کبیری با سواد میبودم اگر که من در همون جوی هوای میبودم نیمی هوای با سواد میبودم که اموله در هم درون کوز میموندمش دفش میکرد والای قسم آخی آدم ملت بی قدر ترمز نمیشه اوخی اونا شاو برای اوخی خیلی دیکتاتور من دیکتاتور قبولش میکنم مهدین کبیریه من این مینه ایمانه دیکتاتورای بله اگر که اگه توکل برادر عزیز من دچ حیرون میشم باید ما اون نفرها گیلگیر نباشیم یگان خفگی نکنیم اونا نکرد همون توکلش به خدا بیا منته بکنیم به خدا من میگم که همین برنامه ها باید ما یک کاری نکنیم که حاضر نفرها مخلص کبیری زیادتر احمد ما حاضر کبیری درجه سیاه بکنیم کی طرفدار ما میشه و همین خاطر توکلش به خدا نکرد تمام وای همین قمیتونه برادر عزیز من تا که میتونم ایو زورتر بیا بریم بکنیم به خدا
ما باید نباید محمد اقبال نه کبیری نه اشرف نه نمیدونم نفرایی که امروز دارن مبارزه میبرن باید ما اینا رو یگان چی نگیم برادر عزیز سنگشون هم نزنیم دستشون در نکنن همینا بودن که همیقا کردن اگر نمیبودن باور بکنن برادرم این به فرجه بعد چی نباشم اینو برادر عزیز اونم مردک به فرجه من به فرجه این من میگم که بیای سرجم شیم باور که خطی یک 4 نفر دیگه من با این 6 نفر نمیتونم برم تاجیکستان رو بگیرم من اگر برم من گفتم 1000 آدم اوست باشه من روزی میدان اعلان میکنم 10,000 گفتم نمیشیده ما همین لااقل 1000 آدم بیایم که بدرویم تاجیکستان من روزش اعلان میکنم میگم فلان روز میخزیم این مردم تاجیکستان بیزاره رژیم من خاطر چند حکمتدار صحبت کردم میگن که مسلمانو همین شما یه بار بخزه بعد میگه خب جوان کسی شما تیر نمیپرونه نه که ما خودمون نمیخزیم ما میخزیم کبیری اگه نگار میکنیم بسم الله دیگه شد که مثال شما یگان کار نکردن ای برادر عزیز این وطن ایا کبیری نیست ایا رحمانوف نیست ایا من نیست باید ما هممون بخزیم یگان کار بکنیم های اخی کبیری خوش میکنیم بود دادرون بود اخی گوش کن عمرالی قواتوف گوش کن ده منه همین عمرالی قواتوف برای چی در او بیرد کردن اخی اگر رنگ همین نار یک تایی دیگه می بود همین اکای محمد اقبال هم قدر در بین مبارزه همین ایوزی اکای محمد اقبال من کنکریت قبول دارم نار رستم میگه همه چه دارود میکشن که میشپه اگر که همین یگم خطایی کرده باشه همین گوه میگیره دارود میزنه گولد میکنه روتا همین نودین کی عمرالی قواتوف برای چون بیرد کردن داره عمرالی قواتوف ای اکای محمد اقبال من افضلتر میدونم برای وای کو واپشه نار بود فهمیدی برای چی وای پروندن برادر عزیز پروسه او جواب امن بدن رحمانوف چون نمیتونه در اروپا بیا یا مخالفه بکشه میتونه که نمیکنه برای که او ترکیه نمیدونم ترکیه سویتسکی سیوز یا همش قریب دیکتاتوره تا او جواب لوبای کار کردن ممکنه کو مردک باشه در اروپا یک اپوزیسیونر یک مخالفه کو یک دپاش خار بزنه نمیتونه میتونه 100%. نه که نمیکنه برای چی؟ برای که اینا سخت‌تر میگیرن رحمانوف برای که باید دیکتاتورن باید میفروشن باید سهراب ظفر با چند نفری همون ترکا بگیم که علش کرده باید سهراب ظفر نمیداد سهراب ظفر پناهنده ترکیه بود نه که گرفت دادش این چی نشان میده؟ دیکتاتوری حکومت نشان میده وقتی که 2 نفری که در ترکا در کاره با 2 نفر بگیم این 2 نفر اینا رو علش کردن تمام سیاست تغییر بخوره اگر بگیم در اروپا هم یک روز به یکی رحمانوف که بیا مخالفه من نبتیه من همین بگیم نمیدونم تیلاتون میتیم نمیدونم سویتون میتیم برای اینا ویگد نه ما چیه میتیاد میگم من رحمانوف این دنیا همین خیلی و همین خاطر باید ما سرجم بشیم یک کاری بکنیم یگان نفر اگه نگار نکنیم نکردن توکلشون به خدا باید ما بکنیم من همین آمدگیم که ما باید یگان نفر نگیم که تو نتونستی نتونست بیا من تو بکنیم برادر عزیز بیا میگیم این همین خطی یک چند برادر اندری باید خیلی چند نفر دیگه که در واتساپ خطی من در تماس هستن میگم برادر عزیز بیای کار بکنیم بیای او کار بکنیم دیگه برادر عزیز من اگر بدونم که 1000 نفر در برم است به خدا قسم که من میدونم چیکار بکنم دیگه متاسفانه خود در دولت دیگه این برادر در جای دیگه من یک نفر داخل تاجیکستان هست یک دروغ نگم چند نفر هست در تاجیکستان نه که نمیشه با این قوادم باور بکنید اگر بشود به خدا که من آماده هم که یکم در تاجیکستان بدونم متاسفانه من همون نفرها در برم ندیده شدم من ببینم چون من نرم مبارزه نبرم رژیم نشکنیم و همین خاطر خوش میکنیم برادر عزیز که ما باید معلومات نزنیم گوش کنده برادر همین میگی که کارکنای دولتی بیاین انا شما ما هم میخزیم هوای برای چی مرغ باری همونجا ایستادین در پیش امام علی میستن مرغ باری ای اخی
یا خیلیش اوناش او برای کلاش کلای خار بوری اوخی اونا تاو برای اوخی نومردن فهمیدین مرغن تلخ کفن اوخی جان تا برادر میگیره عزیز نگاه بکنم اولاد تا نگاه نیست کنم میکنی برادر عزیز یک وقت میگم شهید میشوی و همین لعنتی گیر پولشمون مادری وای من تجاوز کنم امام علی لعنتی گرفته و بیرات میکنی تمام وای هم برادر عزیز تنو دشمنو تحقیر نکن تر آرام باش نگاه کن ما اگر مردم بخیزیم اون نفرهایی که در داخل کار میکنن باور بکن این نفرها یگان کار نمیکنن نسبت ما ولی خودت بگو که اونا چو وقت چون نمیخیزن برادر عزیز نگاه بکنه ما در برنامه همون میبریم میگیم که رحمانوف چند نفر دیگر نامبر میکنه میگیم اینو ظالمن بگیم که قانون شکنی میکنن ولی اگر ما بستیم برای همون نفرهایی که در امروز در رژیم رحمانوف کار کرده بودن برای اونها همه رژیم ویگد نه برای که ما فقط بیایم او عدالت میایم او آزادی میاد دیگه اونها نه سوم گرفته میتونن نه یک نفر نه کسی ظلم کرده میتونن برای اونها ویگد نه نیست به همین خاطر اونها یگان چی نمیگن تا سکوت کردن رژیم رحمانوف وقتی که ما غلبه کردیم بعد میبینی که میان دستکاش رنگ مو هندیا وره همیخه کردگی بیای میگه ما برادر شما بودیم ما قطعی شما بودیم در وقت شما قای شما مبارزه بودیم ایدرن ما قای شما صحبت میکردیم ما همون نفرهای باور بکن خیلی خیلی نو دپرکنته انوخی اوخی همو مثال هدفشون مثال نیست که نوبت چیدن امام علی اوخی خیلی آدما همو ضرری امام علی در همو حیوانای هم میرسه ضرری امام علی در همو انسانایی که طرفدار امام علی هن لعنتی ها من گوش کنین امام علی همو ضرری هوایی در همه شما هم میرسه برای هوای مرد شوین کنجقین یک پاره شوین دو پاره نه گوه کس چور پاره هم هست برای هوای یا سرجم شدن در کره تمامی مردم تاجیکستان باید سرجم شود باید ما کار کنیم که این لعنتی امام علی یا این باید نمرده این قبیدن در کره یا نگریخته این هم میگری کلش میمونی همون پایتخت پارکی زو پارک میکشوی بین حیوانات سرش میتی لعنتی زمستون تابستون همونجا علف خورده گرده کتی حیوانات بعد چی گفتن نمیجدم خیلی من ایجا اوخی قهرم میکنه مثال همو شخصانی بودن که پیش میتونستن که تغییر تیان اوخی صبر کردن سستی کردن به همین وضعیت مردم گرفتار شده بعد به هم اونا همه خیلی کردن برادری عزیز دیگه باید ما دامی این چیزا نگیریم که اونا خطا کردن اونا نتونستن خیلی اون نتونست بیام ما بکنیم این من پیشنهاد دارم مسلمونا ما باید سیاه نکنیم باید ما خودمون بکنیم نتونست تمام توکلش به خدا بیام مناطق در میدان بدرویم بیام مناطق بیرق بریم برداریم در تاجیکستان به خدا این کار نیست پروسته من هیچ نمیخواستم خیلی که بیان نگم برادر عزیز در من وقتی نماز شده انشاءالله که در برنامه آینده صحبت میکنیم من میخواستم که آخرون گفتم من انشالله و رحمان از الله مهربان امیدوار هستم که چی گفتم در همین رستم لعنتی تو حرکتی پرزیدنت شدن جای پدر خوگی لعنتی تا گرفتن حرکتی جای پدر تا گرفتن نکن تو لعنتی اگر خدا یکی نیم اگر در جای پدرت شویم حکومتی تو دوام نمیکنه سال نمیره و اگر که پدرت مبادا مرده مونه جو با جو بیرد میشه برای هوای تو لعنتی من دشمنی تویم لعنتی من دشمنی اخدی همه تو اولادوی گشنه لعنتیم که ملت با وضعیت بعد گرفتار کردگی من تو دا گفته سمتی لعنتی تو حرکتی پرزیدنت شدن نکن لعنتی که با وضعیت بعد گرفتار میشه پدر نلان برای هوای نیکیم اگر امام علی مرده مونه ای اولاد همش مردم گوشت تنشون خویده میخورن برای هوای گوشتون از سرتون گیرین و من چی گفتن امام اخیر ده حکومتی امام علی لعنتی خوکسریش تو
суруку ками дар кам мондагиай лаънат. Ина фаромӯш накун. Инай ман гуфтестам, суруки ту кам мондагиай лаънат. ту 2 сол 3 сол ҳамихе гурӯби рава, ҳамиқаям намерава. Иншолло ва раҳмон сурукут кам мондагиай лаънатӣ. Баъд Рустам лаънатӣ ту орзуи президент шудана накун, бангии худозада. ту убират мешавӣ иншолло. баъд дар худуд Алмаз чӣ гуфтанем бародар? Мардума ҷамъ кардан гир, дига дубора такрор накун ки ана ман вай кунам. Мубориз ҳами як период шидими, буромадими хита нишон додими, да канса рафт. Акай Муҳаммад یک دقیقه همینجا یک نفر دیگه است اگر بخوای که صحبت کنه کوبیو سلام علیکم و سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. شما صحبت کنیم، من نماز خونم برمیگردم بعد بود برنامه دوام میتیم. چی گفته؟ برنامه دوام کنم. مال обязательно نمازتون کنیم. سلام علیکم برادر. علیکم سلام برادر جان، خوب هستی؟ امیدوارم خوبی برادر. الحمدلله. شما پرسم چه کرده برادر سوزن؟ شکری پروردگار، شکری الله پاک. خوب هستم. خداوند قوتتون بده باور کرده. همین единство هستین در راه. خداوند قوتتون بده. آوازتون بلند کنه. باور کرده. انشالله خوب میشه برادر. ما باید سر چی даже چی گفتنیم در راهی که چند قدری که مخالفایی که بودن ای وطن برآمدن رفتن دیگه دولت رو اشتراک میکنن، اما جگه که بشینی کردیستن. ما اگر پشت پرده و پشت اکران هم باشیم، زاتو ما گپمونو گفته میتونیم، راهمونو در همین راه هستیم، همین کارمونو برده استیم. تا وقتی که خداوند رضا باشه همون وقت ما انشاءالله گوچی که байрақ инқилоб дар дастмон. иншолло мешава, ҳамаш хуб мешава. бояд мардум сарҷам шавад. мардум бисёр хушуш дар ҳамун моли дунёе, дар ҳамун чизи дунё, дар ҳамин хушуш моли дунёда. баъд касоне ки аз тоҷикистон буромадан, европая дидан, америкаю, дигар давлатҳои дигар хаёлшон дар ҳамун чизи дунё шидагиай. охи фикр намекунанд ватандӯст не, мирғ шидаги, ранги мирғ мисол фаромӯш кардиянд дигар ватана. ин коре ки мардуми мо кардестай ба вазъияти бад гирифтор мешаванд. агар ки ҳамихел ҳукумати ин лаънатии Эмомалӣ агар давом кина, мо вазъияти мо ватани ҳамун давлатҳои африқои ҳамун қафомондаям ҳозир қафо мондаай, баъд ватан нест мешавад, ватан барбод мешавад. ин Эмомалӣ фақат авлодуш кати ҳамун як ҳамун ристонда бошаш, тамоми лаънатӣ агар ки зурш биёяд, тамоми Тоҷикистону тамоми минтақаро мефурӯшад. ина ба иш ҷанг медоза, ия ба иш ҷанг медоза. даже ҳозир ҳамин хешу таборои мисол вақте ки як тӯю маърака мешавад, ҳамин хешу табори гурфа гуфта наметавонӣ, даже ки биёя мисол дар тӯю иштирок кина. ба таво дараҷа ин Эмомалии лаънатӣ мардума пароканда кардагиай ки бародар ака ай додар метарса, додар ай ака сири якдигаршона гуфтанда қудрат надоранд. охи ҳамин бародаро да ҳамин тамоми муборизон ман чӣ гуфтанем? охи ҳамин Парвардигор моя мард офаридая, мо мардем. дар ҳамин дунё омадем, мисол барои имтиҳон омадаем. бояд 5 вақт намозмон хонем, дар раҳмон рост бошем, дар кормон содиқ бошем. برادر اگری عذر دارم با این گپ چی گفتنم. خود برادر همین اولش خداوند دویم است که هر کس قوتی در میراد چی گفتنم. در میراهی که ای پشتی همین پرده پشت اکران هستی، در میراه ای کدام وقت شما در میراه هستین و بیدار شدین همین راه رو گرفتین. راهی که مثال با راهی شده یک کس بیدار کردن، مثال خلق آزاد کردن. ای کدام وقت شما همین راه هستین، ای کدام وقت شما همین مثال همین برنامه خودتون همین
процесс ами сиёсати хитона чихеле боша набоша сиёсати хита мисол дар миро бедор кардӣ пайдо кардӣ баъд як каси ду каси чанд касе бош набоша чихеле боша набоша шумо постоянно медонед мисол дар ҳар барнома иштирок мекунед бо чихеле набоша дар пушти экран дар пушти парда мумкин ки бо чанд одамое ки дига дошта бошен оё ки ҳамин роҳда чанд қис шумо ҳастед ай кадом вақт шумо ҳамин роҳда мисол пайдо кардед дар ҳамин роҳ рост ҳастед чанд сол шуд яъне манда бале чанд бародари сол шуд чанд моҳ шуд манда бародари азиз тақрибан гаранти агар тем 3.5 солам хел тақрибан шудагиай солда тақрибан 3.5 сол гаранти ман вақте ки аввалин вақте ки ман ҳамин дуромадам дидум муборизоя аввалин аз гурӯҳи 24 ҳусейн ашурова дидагиям баъд тамошо мекардам баъди вай муҳаммад иқбол пайдарҳам шуд баъди вай сразу вая дидагим як рӯз накашидагия мисол як рӯзда ба фикрам ки мумкин дидагим ё баъди як рӯзуш баъд бисёр дар барномаи акаи муҳаммад иқбол завқ кардам ин бародари мубориз мана гӯем ҳам бародар ҳусейн ашуров ҳам гурӯҳи 24 ва зиёдтар 90%. хеле хуб бародар хеле хуб гапоно фаҳмидам бале хеле хуб ки мисол ҳамин раҳ чихеле боша набошад дами 3 сол шуда шумо дами роҳи сиёсати хитона ҳастед мехоҳем ки мисол як каса бидор кардани мисол сиёсати хитона бурдани чихеле боша набошад масалан шумо иштирок мекунед ҳар як барнома дона ва фикри хитон ба сиёсати хитон гап мезанед ин хеле хуб аст шумо ҳозир ман ҳамин як чанд қа пеш баҳси хита баҳсе ки хати абдухалид ман як где-то 15-20 минут гӯш кардам шумо гуфтем ки мо мисол бояд ҷамъ шавем бароим ихтилоф кунем ита кунем бале хеле хуб савол дар баз меояд ки чува хеле мухолифое ки дар Россия нестанд тарафҳои Европа дига давлатҳо ҳастанд чува ва ё тоҷикистон намераванд ай тоҷикистон ҳамаш омадан рафтанд якта дутане 10 тане может быть 1000 мухолифанд паноҳандагӣ доранд мисол коғазе ки документе ки доранд дар дига давлатҳои Европа мегарданд чува ҳамо ай ватан буромада рафтанд дар ҳамуҷо ҳам ҳастанд ҳамуҷо ҳам даже ҳамин роҳи инқилобшон роҳи ҳамин бедор карданаш роҳи ҳамин сиёсатшон аст мисол пурра нобурдистиянд барои чӣ агар не ҳаво дар ҳамуҷо барнома мекунанд ҳама бедор мекунанд фарёд мекунанд мисол хеле гап мезананд не ки ай дур ватананд мо кира бояд дига дар Ирок нигаҳ кунем ки мисол 1000 мухолифи мо дар территорияи Европа як тане 1000 та может быть бисёр аст барои чӣ ҳаво ай ҳамин ватан тоҷикистон буромадан грехта рафтанд дар дига давлатҳо барнома мекунанд мисол прогрессивӣ сиёсати ҳамашам не аз сари 1000 таш 1-2-3% мумкин ки ягон барнома дошта бошад ҳамаш не значит ҳами ҳаво зиндагӣ ай пай зиндагӣ чун парвои дига парвои инқилобу парвои чӣ надоранд агар не ҳаво одамои мисол серьёзни авторитети донишманди олиму хеле мисол донишманди бузурге ки хеле мисол ақлшон дар ҳамин ақли фаҳмошон дар ҳамин сиёсат хеле зуд мисол мегира созанд чува ҳамо ай ватан 5-10 сол шумо омада гирифтагианд фақат ай дури мову шумо гап мезанем ягон кори буд карда агар боша 5-10 та или 20 та мухолифе ки ай дига давлатҳо рафтагӣ мухолифаи хумо гап зананд ин дига гап дамашда 1000 мухолиф аст мо ҳамамон мухолифи ай дур ватанем гап мезанем не ки мо ягон коре карда наметавонем дар дури ватан барои чӣ ки ҳамамон гирифтагӣ рафтагием агар ҳамигем да бародари азиз меге ки касоне ки буромадан рафтанд албатта ки ҳамо шахсоне ки буромадан рафтанд инсоное ки босавод буданд фаҳмишон хуб буд бисёр чиза дарк карданд ва ё Европа дигар тарафҳо ҳаракат кардан рафтанд гоҳ хелеш аз ҳамон ман фикри минени манай
بسیارتری همون انسانایی که حکومت هم میدونستن و حکومت ویوی میدونست و اون انسانایی که میدونستن که اگر که ما در تاجیکستان باشیم بالای ما ظلم میشه و ما بالآخره میگن ادبیش کنیم میگیرن زندانی میکنن یا میکشن یا نابود یگان کاری میکنن برای هوای اون شخصایی که باسواد بودن و فهمیشون خوب بود و اون شخصانی که به حکومت بالاشون ظلم نبود و فهمیشون خوب بود میدونستن که تاجیکستان آیندهش خوب نیسته و ایها برآمدن در دیگر دولت ها خودشان مستحکم کردن و وایو میدونستن که اگر که ما در تاجیکستان باشیم بالاخره ظلمون میکنن و ما وضعیتمون بیزید میکنن و کسانی که میگین مبارزه بردن در اروپا دیگر طرف رفتن مبارزه بردن و با اساس زندگانی خودشون شدن گفتشان در راهشون صادق نبودن نر مردانوار حرکت نکردن گاه خیلی دیگرش حرکت کرد دید که مردم مرغ بارشتگی خپای مردم دیگر البته که از طرف حکومت امام علی مادر به خطا رفته که ظلم بسیار شد با هر حیله نیرنگ از سالهای پیش از با تهمت با دیگر چه تهمت کرد زندانی کرد مردم خبر نشدن بالاخره حکومت خود مستحکم شد اولادای خودش جو کرد امام علی لعنتی آدمای خودش جو کرد بالاخره ظلمی روشات میکنه حاضر همان کسانی که برآمدن رفتن و یا میدونستن که ما یا ظلم میکنن و اون شخصانی که مبارزه بردن و بس کردن سبب همین مردم است که مردم مثال مردم هم به پرواگی کردن بسیارش همون غریبی دا آموخته شدگی دیگر میفورشونه رسیه یا دیگه دولت دا گردن همون ایمینه همون جوان مردو خیلی وقتی که اگر که غریبی روی کور کنی گردی دیگه آموخته میشی در حقیقت هم خیلی برای اوای مردم که دیگر حرکت نکردن گاه خیلی مبارزه دیگر از پس زندگانی خودشون شدن امی باید انسان وقتی که مبارزه برد باید در راهش صادق باشه دیگر قفانشینی نکنه و وقتی که اگر که مبارزه بردی باید حرکت خوب باید کنی مثلا اگر انسانی که علمش سوادش با قوت است علمش خوب است میتونه کاری کنه گپدان است هم علم داره هم گپدان با سواد است همون خیلی انسانو باید حرکت خوب کنن شخصا من خودم نمیگم آدمی با سوادم و آدمی و ما یک مثال نیم سوادم من شخصا پریمیر نگویم اگر من همین پریمیر اکای محمد اقبال استاد محمد اقبال پروردگار و در پاش خور نزنه پروردگار دشمناش خور و رزیل و رهبو کنه انمون برادر منه ذهنی منه عقلی منه دنیای چشمی منه کشودگی انمون برادر محمد اقبال که حرکتش در راهش صادق دروغ نمیگه امنیتش مستحکمه مثال در راه صادق جنگ کرده ضد امام علی من طرفداری 100% طرفداری برادر محمد اقبالم اگر همون برادر محمد اقبال من گوکی اینم هر راو پریود نمی کور پورا کردن در پورای نمی کور بود اگر همون من دا باور کنه والله قسم برادر عزیزم بین 1 ماه 1.5 2 ماه تقریبا 1 ماه 2 ماه 3 ماه اینم باینودا میزنم میرم آدمش تشکیل کنه داشته باشه انقلاب پریود میکشم من برادر برای اول من چی گفتم این برادر همین شخصا خطن وقتی که در همین راه برو مردی جوان مرد هستی من این مننی من فکری من برادر اینشم پروردگار میدونه که مثال من حرکتی قدر مثال ضد امام علیم
گو وقت قهر میکنه همی دلم درد میکنه برادر برای همو هموطنم که گو خیلیش منم میدونن مثال میدونن انسانوی که تماشام گوش میکنن منم میدونن مثال از خیش توارم بسیارش ممکن دونه میدونن گو خیلیش مثال هم شلقا ممکن دونن من حرکت من چی است حرکت من آزاد شدنی همون تمامی مردم توجیکستان است کسانی که زیدی من باشنم کسانی که دشمنی من باشنم من میخوام که انمون انسان ها آزاد باشن این امام علی با یگان مردمی هموطن ما رحم نمیکنه برای منصب شده این امام علی در کار باشه در همو برای همین جان خودش در کار باشه همو اویله خودش نابود میکنه این به در تبا یک لعنت کرده برادر عزیز تشکر زیاد باور که چند نفرهای دیگه هم مثلا ما فکر نظرهاشون رو بگیریم. چی گفتی؟ برادر علمت بله برادر جان اگر یگون چوپلوس موپلوس درآمد گپ میزنیم پروردگار در پناه رحمانش نگه دارد پروردگار پیروزی نصیب ما گرداند در تمام با تمام مردم مبارزو در سلام خود ما میرسانم پروردگار حفظشون کنه اگر یگون چوپلوس درآمد من نبرور من گپ میزنم مایلش شید گپ نیست همجا بمونه. خب تشکر زیاد. اینجا کی بود؟ حق بفرما. حق نیست. خب برادران عزیز امروز یک خبر است که سرگی تیخانوفسکی را آزاد کردیم. نگاه بکنید که 4 سال زندانش کردن، چند سال 8 سال 9 سال زندانش کردن، 4 سال ده برآمد. ما لوکاشنکو دیکتاتور بیرحمش میگیم. شما تماشا بکنید که امام علی رحمانوف در طول 33 سالی که در سر حکومت است یک مخالفش آزاد کردگی باشه به مثل سرگی تیخانوفسکی، به مثل مقصود ابراهیم، زید سعید، سهراب ظفر و مثل این نفرهایی که چند نفرهایی که نهضتی بودن پاژیزنی رفتگی در زندانن. چی به رحمانوف همینا را هوی نمیکنه برای که رحمانوف میدونه که نفرهایی که زندان کردگی اون نفرها ایدهشون چی میگوید رحمانوف بسوادن لوبای همین نفرهایی که نامبر کردم لوبایش ای رحمانوف بسوادن ای رحمانوف خوب اداره کرده میتونه. به همین خاطر وقتی که آدمی بیسواد سر قدرت میآید نمیخواد که بسوادها باشند برای که بسوادها دارن مردم به سمت معرفت به سمت پیشروی میبرن. به همین خاطر میبرن محکم میکنن. خلاص این همین سبب دیگه یگان چیز دیگر نیست. نگاه بکنه که اگر یگان نفر رحمانوف پس باشه سوادش رحمانوف یگان چی میگه اگر هر چنده که رحمانوف تنقید میکنه هیچ چیش نمیگه. این حکومت ما رحم به یگان چی نداره. مردم باید ما سرجم بشیم باید یک کاری بکنیم. ما باید به امید یگان نفر نباشیم که یگان کار اون نفر میکنه. باید هر یک آدم در خودش همین سوالا بتیه که همین من چیکار میکنم برای آینده فرزندهام برای وطنم چیکار میکنم. خب اینجا چند نفر حق میکروفون تو بکشه بفرمایید. خب حق نیست اینجا چی باید کرد؟ سلام علیکم برادر عبدالکریم اوضاع ما بله بفرما برادر. خوابی برادر برفت. حق نیست کی. خب برادران عزیز اگر بخوایم که برنامه را ادامه بدیم بیاین صحبت بکنیم غیر این صورت بگیم که حق درآمد صداش نبود و برادر بود
دیگه آخری برنامه خداحافظی میکنیم. نگاه بکنه که دیگه دولت ها مخالفاش آزاد میکنه، حکومت ما نه. برای که نمیخواه که این نفرها آزاد باشن. به همین خاطر باید ما کاری بکنیم که یک حکومت دموکراتی برای مردم بسازیم. برای این ساختن باید مردم سرجم بشه، سر یک مسئله اومده یک کاری کرده بگیم سرجم شده و رفته رحمون فیکون کار بکنیم. غیر این صورت یعنی که فقط میگیم خلاص باور بکنیم. برادران عزیز، باز هم یک بار دیگه خواهش میکنیم که کسانی که میخوان صحبت کنن بیای صحبت بکنیم. غیر این صورت خداحافظی میکنیم، بگیم که میریم. خب برادران گرامی قدر، خیلی بیا برنامه طولانی نکنیم. معفیرم که مردم هم خواب دارن. چی گفتن این برادران عزیز؟ کسانی که رنج جانده باشیم، کسایی خفه کردیم، در جای پس گفتیم، بلند گفتیم، ما را ببخشید. اگر خطایی داریم برادران عزیز میتونه در واتساپ در بنویسه که خطاگیمون ما آماده ایم اصلاح بکنیم. اگر کسانی که میخوان همکاری بکنید مرحمت، رقم تلفنمون هست. ما میگیم که ما یک بنده پرگناه هستیم، میخواهیم که اصلاح بشیم اگر یگان خطاگی کرده باشیم. بیا کار بکنیم که سر یک مسئله بیاییم. خب باقی خدا نگهبان تا برنامه‌های آینده. سلام علیکم.